من خیلی خیلی توی بازی فوش میدم، خیلی زیاد. به خاطر همینه که اسمم تاکسیک گرله. یعنی شخصیتی که این هدست رو میذارم، کیبوردم رو کج میکنم، دستم رو میچینم، آستینا رو میدم بالا، اصلا انگار وارد یه دنیای یه شخصیت دیگه است. یعنی صدای منو بشنوی اصلا فکر نمی‌کنی من این خانمیم که اینجوری جلوی شما نشستم داریم گفتگو میکنیم. به کورنر کوثر عزیزی خوش اومدید. کوثر یا تاکسیک گرل استریمر سابق، گیمر و تولید کننده محتواست. انگار دیگه این گیم تو خون رگ‌های عزیزی جریان داره. امروز به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد گیمینگ، استریمینگ صحبت کنیم. ولی رفیق صمیمیم میشه گفت اون بازیه و کامپیوتر شد برام. در مورد این گپ بزنیم که تأثیر برداشتن حریم شخصی و اعلام کردن روابطش به صورت پابلیک توی فضای مجازی چی بوده. روابط خصوصیمو اصلا دیگه قاطی فضای مجازی نمی کنم. این درس بزرگ کوثر عزیزی بود. در مورد این صحبت کردیم که با گیم بازی کردن چه مهارت‌هایی رو در خودش پرورش داده. به این خیلی پی بردم که خیلی چیزا یک بار اتفاق میفته، ازش بهترین استفاده ممکن رو بکنم. باعث شده شناخت خودش نسبت به خودش توی چه حوزه‌هایی بالاتر بره، بیشتر بشه. آپگرید شدن خودم رو ببینم خیلی بهم حال میده. در مورد همکاری هایی که میتونه در آینده با توجه به این ویژگی ها داشته باشه صحبت کردیم. ولی انجام میدم اون وظیفه‌ای که به من میگی و به نحو احسن. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و کوثر عزیزی همراه باشید. آره به قول معروفونم مثل تو آدم پیگیری بود. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآوری میکنم ما برای دیده شدن، برای شنیده شدن، برای بلندتر شدن صدامون به کمک شما احتیاج داریم. صدای ما باشید، بلندگوی ما باشید، ما رو به بقیه پیشنهاد بدید. اگر اطرافیانتون کسی رو دوست دارید، فکر میکنید با کوزی کورنر گوش دادن یا دیدن خلاق‌تر میشه، ما رو بهش معرفی کنید. بریم سراغ گفتگو اصلی. چطوری کوثر؟ خیلی عالی. تو چطوری؟ منم که همیشه خوبم. دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. مرسی از تو که دعوتم کردی. متشکرم. چند تا موضوع وجود داشت که دوست داشتم با هم در موردش بشینیم یه گفتگویی داشته باشیم. یکی از چیزهای جالبی که باعث شد تا من تو رو بشناسم فعالیتت به عنوان یک گیمر و استریمر زن تو ایران بود. خیلی دوست دارم بدونم این چجوری اتفاق افتاد، چجوری پیش رفت، چون توی مصاحبه‌هایی که داشتی جاهای دیگه‌ای که دیدم متوجه شدم یه سری سختی‌هایی توی اون شروع وجود داشته. خب همه چی فعالیت توی فضای مجازی، شخصیت اینترنتی، شخصیت رسانه‌ای برای ما تازه است. درست. حالا این تجربه که یک نفر بیاد مثلا رابطه خودش رو توی فضای مجازی پابلیک کنه و بعد اون رابطه تموم بشه، خیلی دوست دارم بدونم چه بازخوردایی داشته، چه اتفاقاتی رو تجربه کردی. ولی قبل از این که بهش برسیم بیا ذره در مورد خودت بهم بگو، ببینم این گیمر بودنه، استریمر بودنه چه تأثیراتی رود داشته، کاراکترت اصلا چجوری بوده که به این سمت و سو رفتی؟ راستش بخوام برات بگم گیم از بچگی بوده علاقش. یعنی از وقتی که من یادم میاد من همیشه هر جایی که بازی کامپیوتری ویدیو گیم به قول معروف بوده رفتم سمتش. از موقعی که سگا بود، آتاری بود، تا وقتی که اومد بازی روی کامپیوتر. خب بازی روی کامپیوتر که همیشه بوده از قدیم، ولی به خاطر شاید محیطی که من توش بودم داداشم خیلی عاشق گیم بود، همیشه اونو میدیدم در حال بازی کردم و خب از همون بچگی که داداشم میرفت پشت کامپیوتر بازی میکرد من اینجوری بودم که خب یه دختر 6 ساله مای کامپیوتر نمیدونه چیه یا مسیری که بره حالتون به اون بازی برسه رو نمیدونه، واقعا انگلیسی بلد نیست اصلا اونجوری بخونه و فقط حفظ میکردم که این چیا رو کلیک میکنه به چی میرسه که این بازی باز میشه
و وقتی که میرفت دزدکی چک میکردم که نمیاد، همون کارا رو میکردم بتونم بازی رو باز کنم و بازی کنم. از جایی که با دنیای بازی آنلاین آشنا شدم خیلی برام عمیق‌تر و بیشتر و یه جورایی میشه گفت جدی‌تر شد که میتونم بگم مثلا از 14-15 سالگی همونم باز داداشم بود، اومد یه روز بهم گفتش که خونه‌شون بودم. چنده؟ داداشم متولد فکر میکنم 56 یا 50. اوه خیلی بزرگه. داداشم یه دختر 21 ساله داره الان ولی هنوزم بعضی وقتا گیم بازی میکنه، یا اسم پتاشو مثلا از روی کاراکترهای بازی در آورده. آره خیلی، اون هنوزم بچه‌ش هم مثلا یه پسر داره، اونم الان گیم بازی میکنه. انگار دیگه این گیم تو خون رگ‌های عزیزی جریان داره. خود خواهرم هم مثلا حالا گیم‌های کامپیوتری نه، ولی خواهرم هم دهه 60 اونم مثلا با کال آف دیوتی با گوشی بازی میکنه، قبلا کانتر بازی میکرده. نمیدونم از بچگی بوده، ولی منشأش میتونم بگم داداشم بوده یا مثلا پسر خالام که هر محیطی میرفتیم یه سری بودن که گیم بازی میکردن و من عاشق اون گیم بازی کردنه بودم، تا عروسک بازیه تا خاله بازیه. اون جمعای پسرنه مثلا تفریحاتشون خیلی برام جذاب بود. این که مثلا چند نفر میشستن کل کل میکردن. دقیقاً اونو داری دقیقاً. وقتی که کامپیوتر رقابتی میشد اون رقابت خیلی بهم میچسبید. این چون مثلا خود ما تجربه بازی گروه اینطوری گیم نت، من فکر می‌کنم اوایل دهه 80 بود، ما دبیرستانی بودیم، تازه داشت گیم نتا توی تهران راه میافتاد. کانتر بازی میکردی؟ کانتر نه، من بازی نمیکردم ولی چند سری مثلا با دوستام رفته بودم و اینا. هیچ وقت آنلاین نبود، صرفا مثلا یه نتورک داخلی توی لن بهش میگفتن این اتاق با اون اتاق. آره دقیقاً همین مدلی بود و برای منم خیلی مثلا چیز جالبی نبودش، یعنی خیلی جذبم نمیکرد. هیچ وقت مثلا گیم جذبم نمیکرد. برای من جالبه چه چیزی وجود داشته برای یه دختر مثلا خیلی کوچولو، حالا تا 15 سالگی خیلی فاصله داری دیگه. وقتی داری میگی من حتی مای کامپیوتر رو نمیدونستم، خیلی چیزا رو نمیدونم، احتمالاً داری از 5-6 سالگیت درمون میگی. چه چیزی به نظرت بر خودت جذاب بوده اون تایم؟ این هیجانی که مثلا برادرت با دوستاش داشتن رو میدیدی، یا خود اون فعالیت لحاظ بصری، صدای، موزیک اونا داشته تو رو جذب خودش می‌کرده؟ ببین خود اون فعالیت و اینکه من واقعا اصلا بهم حال میداد اون تایمی که بازی میکردم انقدر با عشق. حالا میگم قبل از اینکه برم مثلا سراغ بازی آنلاین، الان خیلی گیمرن ولی گیم‌های استوری مود بازی میکنن، ولی من نه، واقعا فقط اون گیم‌های الان گیم‌های بازی میکنم که گیم‌های استوری مود چیه؟ مثلا یه داستانی داره، تو مثل لاستافاس تموم میکنی، داستان میبری تموم میشه. ولی گیم‌های آنلاین گیم‌های رقابتی شوتینگی که رنک داره، تو مثلا عضو تیم حرفه‌ای بشی، من اون سبکی دوست داشتم بازی کنم. تا قبلش هم گیمایی که بازی می‌کردم بیشتر شوتر بودن، مثلا تیراندازی، کال آف دیوتی. ولی همون کال آف دیوتی استوری لاینشو که بازی می‌کردم انقدر بازی می‌کردم تموم میشد دیگه، یه لیمیتی داره دیگه، بازی شروع میشه تموم میشه دوباره از اول. و انقدر بازی می‌کردم که مثلا کاراکترها که شروع می‌کردن صحبت کردن دیگه من دیالوگا رو حفظ بودم، اینجا دیگه باش میگفتم حفظ اصلا ناخودآگاه، که خرم گفتن انقدر بازی کردی دیگه دیوونه شدی، بس دیگه چقدر میخوای. کلا اون پروسش خیلی برام جذاب بود، تا یه جایی تفریح بود. از یه سنی به بعد به نظرم خیلی از خلاهامو با گیم پر کردم. چه خلاهایی؟ مثلا من سیستمم با خانواده‌ام خیلی متفاوت بود. خیلی خانواده سنتی داشتم، مذهبی نه، خیلی سنتی بود، به خصوص پدرم. و اینکه اون لایف استایلی که تو کاراکتر من بود من دوست داشتم مورد تایید نبود. توی در مورد چه سن و سالی داری میگی؟ مثلا از 15-16 که بگیم، دقیقاً از نوجوانی این مسئله برام بیشتر شد و میشه گفت اون اختلافات با خانواده‌ام از اون سن شروع شد. چه میدونم مثلا تو خانواده من، خب ما یه خانواده کردیم، به هر حال اینطوریه که کردا شاید بعضی وقتا حساس‌تر باشن، کاری به اونم ندارم، ولی کلا پدر من یه کاراکتر خیلی سنتی و خیلی حساس و خیلی قانونمند بود و وقتی که میدیدم خیلی آدمای بزرگتر از منی خلاف حرف بابام کاری نمی‌کنن، من که دیگه چیزی نیستم. اینجوری بود دیگه برام. و حالا به جای اینکه برم چه می‌دونم تو سن 15-16 سالگی دوره همی فلان، من بعد حتما مثلا 8 خونه می بودم، شبا اصلا نمیتونستم خونه دوستان باشم، مهمونی نمیتونستم برم. وقتی اونجاها رو نمیرفتم میشستم پای گیمه و خیلی نمیدونم باعث شد که من اصلا حسرت نخورم چرا این کار رو نکردم، چرا نتونستم.
خیلی اون فضا رو برای من پر کرد و باعثم شد که یه ذره بیشتر برم تو خودم، توی محیط خانواده. ولی رفیق صمیمیم میشه گفت اون بازیه و کامپیوتر شد برام. بیا قبل از اینکه حالا برسیم به این نوجوانیه، برگردیم با سر خط. خب تو توی اون عالم 5-6 سالگی که اون شیطنت ها و گیم تکی تجربه کردن رو داشتی شروع میکردی، اون زمان همسن و سال اطرافت نبود؟ دوست، فامیل، کسی که باهاش بری توی حیات، توی کوچه، زیاد. بذار اینطوری توضیح بدم. اوایل دهه 70 آدم ها خیلی از گجت و کامپیوتر و این داستانا دور بودن چون نبود واقعیتش و با هم ارتباطات انسانی خیلی بیشتر داشتن. بچه ها حتی اگر توی آپارتمان بودن از صبح تا شب توی حیات خونه داشتن کار میکردن، با هم بازی میکردن، توی کوچه این ور کوچه با اون ور کوچه کل داشتن. خب تو هم مال همون نسل و همون سن و سالی، ولی یک چیز دیگه رو انتخاب کردی، یک مسیر دیگه رو رفتی تجربه کردی. دوست دارم بدونم توی عالم کودکی چه مدلی بودی؟ ارتباط گرفتن با آدم ها برات سخت بود؟ چی بود؟ بولیت میکردن؟ نه، میتونم بهت بگم قشنگترین دوران زندگیم دوران کودکیم بوده به نظرم. به خاطر اینکه حالا درست گیمر رو بازی میکردم و این، ولی اینطوری نبوده بگم دوستی نداشتم، تفریحاتی دیگه ای نداشتم. اتفاقا خانواده خیلی ساپورتم میکردن توی بچگی. مثلا همسایه روبرویم اسکوتر داشت، میرفتم به بابام میگفتم اسکوتر، میرفت بهترین اسکوتر رو برام میخرید. واقعا مثلا یه مدلی میخرید که شاید از مال اونم بهتر. واسه همین هر وقت یه فلش بکی میزنم به دوران کودکیم یه خوشحالیه، یعنی اینجوریم که به بهترین نحو هر چیزی که خواستم فراهم شده. اسکوتر بازی میکردم، یه پارکی داشتیم که هر کدوم از دوستام توی کوچه بودیم، همه با هم جمع شدیم، کلاس تکواندو میرفتم، اینو میرفتم. یعنی فعالیتایی که به عنوان یه کودک توی سن خودم باید می‌داشتم و به نحو احسنت داشتم. ولی میگم اون محیط هم هستی که خب یه تامی بالاخره من توی خونه بودم و عامل اصلی این تکنولوژی تو خانواده ما همون داداشم بود. اگه اینترنت مثلا ADSL می اومد، چون داداشم علاقه داشت، ما جزو اولین خونه‌ای بودیم که ADSL داشت به خاطر شخص خودش و این باعث میشد که منم ببینم، به خاطر وجود داداشم ببینم، آشناشم و دیدم، رفتم سراغش و دیدم خیلی برام لذت بخشه. من خیلی بازی کردن و دوست دارم، اصلا بهم حال میده. همین پروسش، همین که یکی رو نمیدونم میکشم میرم مرحله بعدی، مراحل رو تمام میکنم، اصلا پروسه بازی کردن خیلی برام لذت بخش بود. از موزیکش، از دیالوگش، از داستانه گرافیکیش، همه چی. ولی توی کودکی اون بخشی که باید میداشتم و به نحو احسنتم داشتم. غیر از گیم چیز دیگه هم بوده که تو مثلا مدل کار کردن و زندگی کردن بردار دیده باشی تو اون بازه زمانی تو رو قلقلک داده باشه؟ مثلا پای اینترنت مثلا زیاد بوده، تو هم همینطور هی نگاه کردی، جدا از گیم آنلاین اینترنت هم مثلا زیاد رفتی؟ دقیقا، مثلا کاری که میکرد خیلی بابت هر چیز خیلی سرچ میکرد. بعد نمیدونم موقع وبلاگ بود چی بود، با یه سری شروع کرد میشه حرف زدن راجع به چیزی، تحقیق کردن، همش گفتگو میکرد. یعنی یه سری دوستای آنلاین هم داشت که حالا منم یاهو مسنجر بود اگه نه خیلی قبل‌تر از یاهو اینا بود، نمیدونم چی بود. نه یاهو مسنجر اول بود، بعد وبلاگ و وبلاگ نویسی رو مثلا از ابتدا همش این مثلا میخواست شکلات بخره، حتی در حد یا میرفت توی یه اکیپ یه سری آدما رو پیدا میکرد تو اینترنت، مثلا راجع به شکلات شروع میکردن حرف زدن. به قول معروف آدم پیگیری بود. مثل من بوده. آره به قول معروف اونم مثل تو آدم پیگیری بود و میگم تو خیلی چیزا ازش الگو گرفتم که بعدها هم اومدم توی بازی و جوین خودش شدم و حتی یه موقعی شدیم رقیب، یه موقعی شدیم دوست و اینا. آره حتی دوستای مشترک هم خیلی دیگه پیدا کردیم سر این موضوع بازی و فلان و اینا. خب جالبه. من الان 2 نقطه رو دارم انوست میکنم. هم اینترنته از بچگی نقش جدی رو داشته بازی میکرده، وجود تکنولوژیه به خاطر داداشم، هم گیمه، بعد اومده جلو رسیده به کوسر 14-15 ساله که حالا دیگه اون تکی گیم بازی کردنه جوابگو نبوده،
شروع کرده بود گیم آنلاین. احتمالاً هم توی دوران دبیرستان و اینا زیاد میشستی پای کامپیوتر، برای همین خانواده رو مخشون رفته بوده و اختلافات کوچیک کوچیک با خانواده شروع شده بوده. آره یکی از اختلافا شاید بازی بود. البته من به خاطر حل اختلافا میرفتم سراغ بازی، باز خود اونم یه مشکلی شروع میکرد. آره دیگه دقیقاً. اصلا چجوری هم وارد بازی آنلاین شدم، یه روز دوباره خونه داداشم بودم، از این جمله شروع شد. جدا شده بود حتی دیگه. بزرگ شده بود، یعنی رفته بود ولی باز تو رفته بودم خونه‌شون و دیدم داره بازی میکنه. کالاف نیست، شبیه کالاف. من عاشق کالاف دیوتی بودم هستم. برگشت گفت میدونی کالاف دیوتی رو میتونی آنلاین بازی کنی؟ گفتم چجوری؟ گفت نگاه همه این سربازا یه آدمن، تو دیگه اونطوری نیست مثلا داستان داشته باشه هی این آدم رو میکشی فلان میشه، رانده عوض میشه اینا. این دیگه رفته بود تو مخم، هرچی هم بهش گفتم تو رو خدا اینو برا من بریز، خیلی آدمی بود که مثلا خیلی جدی هم نمیگرفتت. گفت باشه میدونستم فعلا دیگه اصلا قرار نیست این بیاد برا من اینو بریزه. رفتم داداش که از دوستامو پیدا کردم که بازیو داشت، بعد بازی از اون گرفتم. دوباره رفتم سرچ کردم توی گوگل من چجوری میتونم آنلاین بازی کنم. فهمیدم یه برنامه است به اسم ایکس فایر رو دانلود کردم، اون رو دانلود کردم. این پروسه 8 ساعت طول کشید، در صورت یه چیز نیم ساعته شاید بود، ولی خب من برام میذاشم در لحظه بعد انجام بده نمیخواسته تازه. ولی من هیچی بلد نبودم و همه چی جدید، اصلا نمی‌دونستم باید چی کار کنم که اصلا به من گفت یوزر نیم زده بودم کوثر عزیزی، حتی اسم خودم اصلا بلد نیک نیم گیمینگ چیه اینا. خیلی بعد اینا سرورای گیم دیگه. خیلی شانسی نمیدونم چیو زده بودم، وارد بازی شدم، مثلا اون بالا میزنه کوثر عزیزی جوین د سرور. یهو دیدم نیک نیم داداشم میدونستم اسمش بند بود مثلا، و یهو دیدم توی چت یکی اسمش زده کوثر تو اینجا چیکار می‌کنی؟ یعنی داداشم خودش داشت بازی میکرد، همون دقیقاً تایمی که داشت بازی میکرد خیلی شانسی دقیقاً رفتم تو سرور اون، نمیدونم چجوری با اسم کوثر عزیزی، یعنی قشنگ مشخص. آره خیلی عجیب بود برام دیگه. یه پروسه 8 ساعته رو به هر حال درستش کردم که وارد بازی آنلاین شم. از اونجا استارتش خورد. میدونم توی همین بازه سنی که بودی کم کم شرکت کردن توی مسابقات و بازی‌های تیمی و گروهی و این اتفاقات هم برات شکل گرفته شروع شد. دقیقاً. چرا بعد از بازی آنلاین رفتی سمت این که حتی گیم اینقدر جدی بشه که بخوای بری باهاش توی مسابقات شرکت کنی یا تیم تشکیل بدی؟ اونجایی که فهمیدم مثل این که توی سری بازی‌ها خوب بازی میکنم و خودم خبر نداشتم. کال آف دیوتی که شروع شد به قول معروف حالا میگن نوب سگ، نوب سگ بودم اولش، اصلا راه بیفتم و اینا. و اون موقع با لپتاپ خواهرم بازی میکردم، یه موسیقی اصلا دود میداد، اصلا اینجاش یعنی اصلا این سیمه اینجوری میشد وسطش سوخته بود، پلاستیک میزد. خدا دیگه کنکور قبول شدم، با اون بازی میکردم. یه آیفونی هم تازه، آیفون 5 بود اون موقع تازه اومده بود، نمیدونم چی بود. آیفون 5 سال 91 یا 92. آره دقیقاً. مثلا فکر میکنم اون تایما بود که همه دوستام جوری بودن که برای کنکور ما به بابامون گفتیم آیفون، من گفتم پی سی گیمینگ. و جایزه کنکور یه کامپیوتر گیمینگ نسبتاً اوکی خریدم، موس گیمینگ خریدم، مثلا یه سری ستاپ به عنوان جایزه به بابام گفتم بخر برام. اینه دیگه رتبه‌ام بد نبود خدا وکیلی، برام خرید. از اونجا اصلا بازیم عوض شد، خیلی بازیم بهتر شد که یه سری میگفتن تو تا دیروز مثلا یه دونه تیر به زور میزدی چی شد اینا، دیدم که خیلی تاثیر داره. بعد از کال آف دیوتی شروع کردم یه سری با همون دوستایی که پیدا کرده بودم یه سری گیم‌های مختلف رو شروع کردن. یکیش لیگ آف لجندز بود. لیگ آف لجندز رو خیلی جدی بازی کردم، مثلا رولای مختلف داره، یکی اتک میده یکی ساپورت فلان. توی رول خودم خیلی خوب داشتم بازی می‌کردم. دوستای ایرانی هی از طریق دوستای مختلف، اونا 2 نفر رو میارن تو 2 نفر میاری، اینا با هم دوست میشن، آدمای جدید پیدا میکنی. بعد یه تایمی با چند نفر شدم هم تیمی، مثلا یکیمون آلمانی بود، یکی اسپانیایی بود، یکی ایرانی سوئد. آنلاینه انقدر آره مثلا از طریق دوست ایرانی سوئدیم با چند نفر خارجی، بعد دیدیم ما خیلی با هم مچ میتونیم بازی کنیم، وارد تورنمنت‌های آنلاین شدیم که مثلا هر پنجشنبه‌ها تورنمنت میدادیم، هر کسی رول خودش و اینا. یه ذره رفتیم تو فاز مثلا جدی‌تر، داریم تورنمنت آنلاین شرکت می‌کنیم. خیلی قبل‌تر از اون تو همون کال آف دیوتی تایمی که دیگه بازیم خوب شده بود و اینا،
جالبش اینه که من توی تیم بودم، داداشم اینا اون موقع توی مثلا بهترین تیم کال آف دیوتی بودن توی ایران، فقط ایران. و یه مسابقه تا قبل از اون همه فکر میکردم من پسرم، وایس چنجر میزنم، بهم فوش میدادن، حرفای مختلف و این، اصلا کسی باورش نمیشد دخترم. که مسابقه توی یه گیم بازیت خوب بود کسی باورش نمیشد. اصلا دختر نبود واقعا. الان خیلی واقعا هم زیاد شدن، هم اگه هستن نشون میدن که هستن. قبلا اگرم بوده نشون نمیداد کسی. واسه من خیلی چیز جدیدی بود. خیلی این سرعت افزایش دختران گیمر تو این چند سال اخیر خیلی زیاد بود. واقعا قبلش نبود. یعنی من توی کامیونیتی ایرانی کال آف 4 اون موقع بازی می‌کردم، به جز خودم یک دختر قبل من یه چند ماه بازی کرده بود که دیگه نکرده بود. بعد یه مسابقه حضوری بود توی زیر برج آزادی گیم نت بود که به من گفته بودن آره تو میتونی شرکت کنی، دختری مشکل نداره. من تمرین فیلان بیسار رفتم اونجا، یهو دیدم 40 تا پسر اینجوری نگاه میکنن که دانشجو نه قبل از دانشگاه. آره که این واقعا دختر فلان و اینا. آخرش هم دعوام شد چون گفتن رات نمیدیم. فکر میکنن تا قبلش دروغ میگم، جدی نگرفته بودن. دیگه دیدن واقعا دخترم گفتن که شرمنده نمیتونیم رات بدیم. آره دعوا کردم رفتم. بعد دیگه به اون معرفشم اون دختری که اومده بود دعوا کرده بود. بعدش یه بازی به اسم اوورواچ. توی اوورواچ خیلی خوب تونستم بازی کنم، یعنی خودم نمیدونستم ولی بازی که میکردم همه گفتن خیلی خوب داری بازی میکنی و اینا. اونجا هم یه تیم ایرانی بستیم، خیلی خوب بازی کردیم. یادم نمیاد چه کمپانی بود راستشو بخوای. یه مسابقه برای اوورواچ گذاشت تیمای ایرانی، حضوری رفتیم. یادم به مامانم گفته بودم میخوام برم دانشگاه. بعد دیگه حالا ما هی میبردیم، هی طولانی‌تر میشد تا به فینال برسه، هی میبردیم. بعد زنگ زدم به مامانم، مامان ببین میخوام راستشو بهت بگم من اومدم مسابقه دارم میبرم، ولی دارم میبرم. هیچی بهم نگو، چون خیلی موافق گیم و اینا نبودم. میگفتم تو مثلا یه دونه دختر وسط این پسر چی میگی اصلا، چی میخوای؟ بعد تو خانواده سنتی دیگه گفت باشه اینا. دیگه با جایزه اینا برگشتم خونه که اصلا از اونجا مامانم دیگه خیلی حال کرد با بازی کردنم و دید مثل اینکه دخترم یه چیزی هست و خیلی اوکی شد خودش. بعد از این موضوع دید میبرم چند تا مسابقه رو. کوثر عزیزی توی نوجوانی و اوایل جوانیش به عنوان یه گیمر خودش رو داشته میدیده. دقیقاً. تأثیر گیمر بودن روی ارتباطت با دخترها چطوری بود؟ گیمر بودنم رو روابطم با پسرها خیلی تاثیر داشت. خب چه فرقی داشت؟ بهم بگو. خیلی پسرها رو بیشتر درک میکردم، چون صبح تا شب داشتم با چند تا پسر من بازی میکردم به عنوان رفیق. یعنی تونستم خیلی راحت‌تر با پسرها ارتباط بگیرم. خیلی اون فاز رفیق بودن دختر و پسر خیلی درونی شد برام، که حالا مثلا بعضی میگن دیدی میگن فاصله شکسته شد. آره خیلی با پسرها راحت شدم، علاوه اینکه بتونم باشون یه رفیق باشم یه همتیم باشم. مدلشون یه جورایی انگار فهمیدم چیا خیلی تو مخ پسرها میره، با پسر چجوری باید حرف بزنی، خلاصه کوتاه مثلا. می‌دونی چی میگم؟ و اینکه تونستم. خب با دختره چی؟ با دختره شاید بگم یه جاهایی حس میکنم فاصله انداخته بود. کوثر عزیزی گیم و اینا دوست داشت، در کنارش آرایش کردنم خیلی دوست داشت، مثلا تفریحات دخترم دوست داشت. ولی مثلا از یه سری بحثای دخترانه، خب مثلا یه خاله زنکی نه مثلا غیبت کردن، یه تا یه جایی برام جذاب بود، یه جا بعد مثلا دیگه برام بورینگ میشد. میدونی چی میگم؟ یه جاهایی باعث میشد یه سری رفتار خیلی عادی دخترونه برام بورینگ شه. به خاطر اینم بود که تایم زیادی داشتم یه سری تفریحات پسرانه با چند تا پسر میگذروندم، یعنی به نظرم طبیعی بود. یا کلا علاقم میکس بود. آشپزی رو دوست داشتم، اصلا عاشق میکاپ بودم. قبل پیج گیمینگ میخواستم میکاپ بزنم. از اون ور تکواندو میرفتم، تیراندازی رو دوست داشتم خیلی، با بابام گیمم دوست داشتم. تو وقتی گیم داری بازی میکنی تو یک بازه زمانی کوتاه کلی هیجانات و احساسات خیلی اکستریم و شدیدی رو داری تجربه میکنی. خشم، هیجان، ترس. خب وقتی تو طولانی مدت عادت میکنی به تجربه کردن این احساسات خیلی بیش از حد از اون چیزی که توی زندگی واقعی داریم تجربه میکنیم،
مدل احساس کردنت، مدل احتیاجت به اون حسا، به اون دوپامین متفاوت میشه از آدم معمولی. آیا برای تو این مدل بوده؟ چون برگشتی گفتی به نظرم کسل کننده و بورینگ میمود اون فعالیت ها دارم میگم ما، که خود این عادت کردن به اون احساسات تو رو معتاد کرده بوده به اون بازی کردن، به جای اینکه بشینی با آدم ها سوشالایز کنی، به جای اینکه بشینی روابط عادی روزمره داشته باشی؟ ببین دقیقاً به نکته خوبی که اشاره کردی بخوایم خیلی خلاصه بگیم یک نوع اعتیاده. یعنی یه جایی به بعد واقعا مثل اعتیاد میشه. بستگی داره چه جوری بازی کنی. من این هیجانه هیچ وقت برام تکراری نمیشه، هیچ وقتم ازش سیر نمیشم. چرا؟ اصلا برای همین بازی آنلاین رو دوست دارم. میگم من یک رو با 4 تا هم تیمی یه بازی رو تجربه میکنم، دست بعدی با یه چیز دیگه است، یه تجربه جدید دیگه است. یعنی اون آدما عوض میشن، کارهایی که من تو گیم قبلی کردم اینجا یه جور دیگه است. شاید اونجا 3 تا جای کاری کردم گند زدم، اینجا 5 تا جای یه حرکتی میزنم توی بازی مثلا باعث میشم هم تیمیام ببرن. هی این یه روند تکراری نداره، بازی همونه ها. هی ولی یه رو شرایط عوض میشه و تو چند اینو داری دفعه بعدی خرابتر کنی، یه دفعه بعدی مثلا بهتر بازی کنی و این مثل قمار هست که تو سیر نمیشی. اینم برای من یه لوپ اینجوری داشت و یه جای واقعا اعتیاد بود. مثلا میرفتم شام خونه خواهرم، اینجوری بودم که زودتر بگرم بازی کنم. انقدر اشتیاق داشتم که زودتر من پشت این کامپیوتر بشینم، یا مثلا تایمایی که میرفتم مسافرت فقط منتظر بودم که برگردم بیفتم مثلا پشت کامپیوترم. یا یه وقتی که یه بازی جدیدی میاد، همین از اتفاقا قبل از اینکه بیام ایران یه بازی جدیدی اومده بود که خیلی داشت بهم میچسبید. اصلا شاید به خاطر بازی اینجوری بودم که بندازمش کنار. من خیلی بازی میکنی؟ زیاد. چقدر مثلا در روز، در هفته؟ زیاد. عادت بگو 2 ساعت، 1 ساعت. زیادش خیلی بیشتره. 4 ساعت بستگی داره. میگم بستگی به دوز اعتیادم داره. نه مثلا شده، ببین هنوزم اگه روزایی که کار نداشته باشم و بتونم کارهای فرعیمو بذارم کنار، میتونم روزی 10 ساعت کم کم بازی کنم. جالبه. از این الان که فکر میکنم اعتیاد شما دوست داری. نه میخوام به زاویه دیگه ای بپردازم. جالبیش از این بابته که من تو ذهنم اینه که یه نفر که تو خلوت خودش عادت کرده مثلا 10 ساعت بشینه پای کامپیوتر، همش اون مدلی تعامل کنه، تمرکزش ممکنه پایین باشه. ممکنه تو ارتباط برقرار کردن با آدم‌ها، مخصوصاً آدم‌های جدید، سختش باشه. ممکنه اصلا ارتباط حضوری و فیزیکی براش خیلی سخت‌تر باشه تا کسی که چه می‌دونم آنلاین میخواد باهاش آشنا بشه. و تو این پروسه رو الان 15 سال داری. آره 10 سال شد، تازه یه یادآوری شد که 30 سالم شده. ای بابا مثل اینکه 15 سال. تمرکزت کمه؟ تمرکزم خیلی زیاد بود، الان کمه. ولی اینو بگم که گفتی در مورد ارتباطات، من خیلی سخت بود برام. حالا نمیدونم کی سخت بود؟ خیلی سخت بود تا همین 3-4 سال پیش. این 2 سال هر اتفاقی که توی زندگیم افتاده یه پله باعث شده که من این روابط اجتماعی و ارتباطات و اعتماد به نفس و حرف زدن و کلا همه اینا بیشتر شه. حالا نمیدونم این کم بوده که رفته سراغ بازی خودشو پر کنه، میدونی چی میگم، یا بازیه باعث شده که این رو ارتباطات من مثلا تأثیر بذاره، یا هر دوش بوده. ولی به شدت اصلا این که بخوام با یکی یه گفتگویی رو شروع کنم خیلی برام سخت بود. میگم جوری که مثلا دوستای خواهرم، اینا کسایی که حالا خیلی با من صمیمی نبودن، منم میدیدم گفتن این خواهرت خودتو میگیره فلانه، در صورتی که من آدمی که بشناسم اصلا خود گرفتن درصدش 1، ولی صرفا اون ارتباط گرفتنه برام سخت بود. یا توی من حتی یادم باورت میشه خجالت میکشیدم برم با بانک کار کنم. چرا؟
نمیدونه. الان که بهش فکر میکنم میگم چه بود؟ خب بخرم گفت برو آبربانک. میگفتم من بلد نیستم. میگفت خب یعنی چی؟ میگفتم باهام بیا تا آبربانک که چیزی اشتباه نزنم. الان که مثلا بعضی وقتا بهش فکر میکنم میگم که من چه جوری بودم الان چه جوری شدم. یکی توی صفحه چیزی بودم یه چیزی رو بخرم، یکی میومد جلوم حقمو میخورد، نمیگفتم آقا ببخشید برو سر جات، همینجوری ادامه میدادم. خیلی اتفاقا توی ارتباط گرفتن و اینا ضعیف بودم، خیلی آدم خجالتی بودم، کم حرف بودم. حتی خب میتونم بگم که این که وارد کارم شد این موضوع یه پله بهم کمک کرد وارد دانشگاه شدم، یه پله اول جایی که رفتم کار کنم، یه پله اصلا این روابطم، این که از رابطم اومدم بیرون، حس میکنم بزرگترین پله بود که تونست بهم کمک کنه. دیگه فکر میکنی روی چه بخشایی تأثیر داشته گیمر بودنت؟ تأثیر حالا مثبت یا منفی فرقی نداره. ببین مثبت که به نظرم یه چیز خیلی کلی بهت بگم اینه که تو کلی آدم از سراسر جهان میتونی بشناسی که هیچ ایده‌ای نداری. یه سریش میتونن دوستای خوبت بشن، یه سری میتونن نه خیلی آدمای مثلا چیزی باشن. میدونی چی میگم؟ یه چیز خیلی کلیشه‌ایه که داره. ولی من گیم برام یک تفریح لذت بخشی بود که باش خلاهامو پر کردم. اون نذاش خیلی اون احساس تنهایی رو بکشم. وقتی که تو تینیجری میتونستم خیلی عشق و حالا رو بکنم و تو اون سن خیلی حساسی، ممکنه حسودی کنی، ممکنه بگی من چرا نمیتونم این کار کنم، و اون یه جوری برام پر کرد که حس میکنم شاید آدم بهتری شدم. اگه اون خشم تو می بود، اون حسادت تو می بود، شاید یه آدم دیگه میشدم. با اون خیلی خودم آروم کردم با گیمه. ولی شاید بهت بگم یه جایی باعث شد یه ذره منزوی باشم از دید بقیه. زبانمو خیلی خوب کرد. یکی از تاثیراتش که من هیچ وقت مثلا نرفتم کلاس زبان فلان مثلا این تا این، ولی خیلی رو زبانم تاثیر گذاشتم. میگم مثلا یه همتیمیم آلمانی بود، یکی اسپانیایی، مجبور بودم که حرف بزنم. یه سری چیزا هم که اگه بلد نبودم تو گوگل ترنسلیت می‌ذارم، هم که هی مغزم کار می‌کرد باید حرف بزنم. خیلی رو زبانم تاثیر گذاشت. و اصلا عامل اصلی که من اینجام همین بازی بود دیگه. من بازی نمی‌کردم که استریم نمی‌کردم و خیلی چیزا ممکن بود متفاوت باشه اصلا زندگی من. تفاوتی کسی که اهل بازیه با کسی که اسم خودش رو گیمر میذاره رو تو چه چیزی میدونی؟ اهل بازی میتونه تو مواقع مثلا تایمای خالیش وقتی حوصله‌اش سر رفته یکی از آپشناش بغل فیلم و مثلا کتاب و بازی این باشه که خب بازی مثلا یه بارم بازی کنم بهم خوش بگذره. گیمر کسیه که پیگیری میکنه این بازیه کی میاد، موقع شروعش برم سرعت اینترنتم میکشه دانلود کنم، برم گیم نت فلانی بگیرم، فلش بدم به دوستم بریزه، داستانش اینجوری تموم میشه. خیلی جدی‌تره. و اینکه گیمر کسیه که اصلا دنبال اینو جدی بازی کنه، هم تیمی داشته باشه، ازش پول در بیاره، اصلا اعتیاد داره. وایسا ازش پول در بیاد. چه پولی در بیاد؟ تو ایران شاید مثلا یکم محدودتر باشیم، ولی خب به هر حال کسی که گیمره دیگه بیسیک ترین چیزی که الان دیگه واسه همه میتونن برن سراغش استریم کردنه، تولید محتواست. نه تو بازیت اونقدر خوب و خفنه شاید توی ایران نتونی وارد یک تیم حرفه‌ای بشی، ولی شاید بری دبی یا کشورهای همسایه، کشورهای اگه راه داشته باشی کشورهای اروپایی، جاهای بهتر، وارد یه تیمی بشی که تو روانشناس داری، بهت پول میدن، بهت دم و دستگاه میدن، خونه میدن، باید یه تایمای وظیفته که اصلا بازی کنی، تمرین کنی و مثل بازیکن تیم فوتبال، والیبال، تو وارد یه تیمی بشی و پول بگیری. میگم این یه گزینه خیلی محدوده تو ایران و شاید فعلا دور باشه که به همچین جایی برسیم، ولی خب میگم دیگه تیپیکال میشه آدم با استریم تولید محتوا شروع کنه. یکی از دوستای قدیمیمون تو اکیپی که اواسط دهه 80 داشتیم عضو تیم ملی گیم ایران بود. الان یادم نیچه گیمی، ولی قشنگ یادمه اینا اردو میرفتن، سفر خارج میرفتن، تورنمنت ها جایزه میگرفتن. دقیقاً. یعنی این چیزها هم الان که فکر میکنم خیلی بیشتر هم وجود داره، چون فکر میکنم الان تیمای خصوصی هم وجود داره. الان تیم بانوان دادیم اصلا. ببین من اصلا دیدم تیم ملی بانوان گیم تیم رفتن تو مسابقات کانتر استرایک، نماینده ایران و بانوان.
اصلا خیلی ذوق جذابه مرگ شده دیگه. بودم اینو دیدم. میگم دیگه از جایی که تو خود تهران یه دختر راه نمیدن مسابقات مثلا همه ایرانی اصلا 30-40 نفر پسر آره. داره هم جمع شدن تا اونجا خیلی پیشرفت بزرگی. همون موقع ها هم یه سری گیما رو خب جدی‌تر میگرفتم مثل فیفا، مثل دوتا، تا یه مراحلی رو اوکی میدادن. مثلا بچه‌ها یادم رفته بودن روسیه برای مسابقات دوتا، ولی حالا تا این بره حرفه‌ای تا مراحل بعدیشو دیگه ساپورت نمی‌کنن. همین بحث ویزا خیلی سخته. بچه‌ها اصولا پسرا داستان سربازیشونه که نتونسته بودن یکی دوتاشون برن. هست اینجور چیزا، ولی میگم این بخش مثلا تو بتونی به عنوان یه پرو پلیر میگن توی ایران تیم داشته باشی، حقوق بگیری، مسابقات اون آنچنانی بری، اسپانسر داشته باشی. فدراسیون داره مثلا، میدونی چه جوریه ساختارش؟ قبلا من الان خیلی دیگه از اون داستان گیمینگ ایران اومدم بیرون، ولی قبلا یادم یه فدراسیونی بود. فدراسیون بازیای آره بازیای آن، آره یادم مثلا خیلی بود نبود. یعنی مثلا رشته ورزشی تو اصلا توی خیلی از کشورها رشته ورزش، آره ای اسپورت بهش میگن دیگه، مثلا لیگ آف لژندز اینا ای اسپورت. رشته تحصیلی هم حتی داریم. خب خیلی جالبه. آره حالا تو ایران که فعلا نه، ایشالله که بیاد. تو استریمو شروع کردی گیم پلی میذاشتی یا خودت هم نشون میدادی؟ نه از اول خودم بودم. تفاوتش با گیم بازی کردن چی بود؟ خب بدونم مثلا استریم کردن چه تفاوتی از لحاظ حسی و حالی برای تو وجود داشته تا هم که گیمامو بازی کنم. ببین استریم کردن که اصلا آرزوم بود، یعنی مثلا یک آرزوی دست نیافتنی بود برای من میگم عاشق بازی بودم، شبا این توییچو باز میکردم به جای فیلم و اینا استریم میدیدم. هی میگفت خوش بالشون، مثلا چی میشد ما هم میتونستیم از این کارا بکنیم، استریم بکنیم. مثلا نمیدونستم چه جوری بود، ولی میگفتم چه چیز باحالی مردم بازی میکنن. تو چکی بوده؟ یعنی چند سالت بوده اون موقع؟ اون موقع که من مثلا توییچ میدیدم شاید 2015. توییچ پس خیلی قدیمی تره. آره خیلی. چون من فکر کنم 2019 با توییچ آشنا شدم. آره 2015 اینا توییچو میدیدم و مثلا یه آرزو بود برام دیگه. بعد که خب یه گیم نتی میگم من مثلا بچه‌ها میپیچوندن میرفتم مهمونی، اگه تایم پیچوندن بود گیم نت سپری میشد جای دیگه، نه با پسر سپری میشد نه با مواد البته اینا خودش اینا مواد بود برای من، دروغ چرا، اعتیادم رو میرفتم گیم نت. و خب خیلی دوستای مختلف تو گیم نت داشتم و هنوزم دارم که یکیشون به من زنگ زد گفتش که ما یه اینترنتی آوردیم چون سرعت آپلود خیلی بالایی میخواد استریم کردن، که آپلودش اینجوری اینا بیا اگه میخوای استریمو مثلا میتونیم حالا سیستمت هم که چیزا تو گیم نت شروع کنیم. گفتم چی استریم مگه میشه؟ باورم نمیشه که از اونجا شروع شد. ببین خیلی شاید ازت انرژی میبره، من نمیدونستم دیگه، به خاطر چه که انرژی میبره؟ باورت نمیشه چقدر خسته میشی وقتی که خودت بازی میکنی، خودت صرفا داری بازی میکنی، تمام شد بازی تو میکنی تمام شد. ولی وقتی میخوای لایو بذاری، اولا که حواست باید به تمام اون سیستمایی که باید باشه دیگه، خودت پادکست داری قبل از اینکه شروع کنی 1000 تا چیزو باید چک کنی که هیچی، اون به کنار. و تو این برقراری ارتباط مداوم با مخاطب خیلی ازت انرژی میگیره و هیچ وقت تو وقتی داری بازی میکنی اونا اومدن بازی تو رو ببینن یا چی؟ اومدن که بازی تو ببینن، اومدن که چیزای سرگرم بشن، اومدن که بیشتر تو رو بشناسن، اومدن که جوابشونو بدی. میدونی چی میگم؟ تو بازی میکنی، وسط بازی این چیزا رو باید رعایت کنی، بازی میکنی، دونیت میشی و حواست باشه حتی اگه موقع حساسی بگی مرسی که دونیت کردی، بعد از بازی حتما دونیتتو میخونم. چت یهو مثلا باید حواست باشه، اصلا یهو صدا قطع میشه، مثلا باید حواست باشه توی چت میگن فلان اینا، سلام میکنن وسط بازی خیلی وقتا، سلام فلانی خوش اومدی. بستگی به حساسیت بازی داره، ولی به هر حال تو خیلی سایدی داره که حواست باید بهش باشه. حرف باید بزنی، مخاطبو باید سرگرم نگه داری. مثلا چه میدونم، یکی از چیزایی که من اصلا از اول استریم تا استریمم شروع میکردم این بود که سوالی که همیشه میپرسم شام چی خوردید، مثلا راجع به غذای مردم که مثلا شب چی خوردن بحث میکردیم. و یه وقتی هم مثلا تو بازی نمیکنی. من یادم یکی از پرمخاطب ترین ویدیوها مثلا بازی نکردم، میخواستم برم بیرون، همینجوری الکی استریمو زدم، شروع کردم آرایش کردن و حرف زدن و نیازی نیست فقط بازی کنی، همون که ارتباطه رو بگیری. از یه جایی به بعد اصلا مردم دوست دارن بدونن اوکی اونی که بازی میکنه و دوست دارم بازیشو ببینم
خارج از بازی چیکار میکنه. خب آره، برای خودم هم جالبه. یکی از مثلا ژانرهای محبوب توییچ IRL یا این ریل ورد دیگه، اگه اشتباه نکنم. آره IRL. بعد آدما رو نشون میده نشستن مثلا سر میز تو رستوران غذا دارن میخورن، اون یکی پیاده داره راه میره، یکی دیگه تو ماشینشه داره تا جایی که خلاف قوانین کشورت نباشه میتونی هر کاری کنی. مثلا یه جایی ماریجوانا آزاده، مثلا میدیدم یه کسی کارخونه گلخونه چیز داشت، وید، مثلا میومد ویداشو نشون میداد چجوری. تو خلاف نبود توی کشورش، پس میتونست این کارو بکنه. خب فکر میکنید استریم کردن چه مهارت‌هایی رو بهت یاد داد یا تو رو تو اون مهارت‌ها بهتر کرد؟ یکیش هم رابطه اجتماعی، حرف زدن. من حرف زدن خیلی برام سخت بود، ولی الان ماشاءالله حرف بخوام بزنم دکمه ترآفمو باید بزنی که سکوتا رعایت کنم. یکی حرف زدن بود، ارتباط گرفتن با مخاطب بود. اصلا اینکه با چقدر آدمای مختلف من کار کردن رو یاد گرفتم. چجوری اصلا یه دیلی ببندم. اوکی من استریم کردم فلان کردم، از یه جایی به بعد میتونم تبلیغات انجام بدم. چجوری تبلیغات انجام بدم با شرکت‌ها، چجوری میتونم کار کنم. اصلا تو دنیای کار کردن من تجربه‌ای نداشتم، فقط تا قبلش یه جا کار میکردم، اونم مرتبط با گیم بود، اونم 15 ساعت در هفته. یعنی سر کاری که من بخوام تجربه کاری داشته باشم نداشتم، همه چی از گیم بود. چقدر دوستای مختلف تو هم مثلا حوزه خودم آدمای مختلف پیدا کردم که مثلا از هر کدوم یه سری چیزا یاد گرفتم، من به هر کدوم یه سری چیزا یاد دادم. یه ذهنیتی وجود داره نسل‌های قدیمی‌تر چون نمیدونن چه چیزهایی چه آورده‌هایی برای بچه‌هاشون داره، از بیرون که دارن نگاه میکنن فکر میکنن این بچه‌ها دارن تایمشون رو به بتالت میگذرونن، زندگی خودشون رو میسوزونن، الان میتونست مثلا درس بخونه فلان اتفاق بیفته. من خیلی دوست دارم بدونم، حالا تو داری خیلی پراکنده اشاره میکنی تمام این تجربه ها باعث شده که امروز تو بشی یک اسر 30 ساله‌ای که مستقل برای خودش مهاجرت کرده، تنها زندگی داره میکنه، کار خودش رو پیش میبره. بدونم تو اون دوران خب تو این فعالیت رو داشتی انجام میدادی، بقیه دوستایی کنارت هم بودن که این کار رو نمیکردن، تو چه تفاوتی با اونها داشتی؟ آخه هر کسی تو مسیر هر زندگی هر کسی یه چیزی باعث شده که متفاوت باشه. یعنی من این که مثلا با نوع دوستم رفته توی شاخه دیگه که اون شاخه یه سری تاثیراتی گذاشته روش، درسته، یه جورایی باعث شد که اگه کسی خیلی توی تایمی که مثلا جوان‌تر بودم خیلی تو این بحثا تو این وادیای گیم و تکنولوژی و اینا نبود، منم زیاد حرفی واسه گفتن باش نداشتم. دایره آدمای دورم محدودتر شده بودن به کسایی که یکم علاقه‌مندیشون به من نزدیکتر. ببین و یه چیزی که خیلی با بولد بود تو این قضیه برام پیش آورد، قدرت استقلال بود که من تا قبلش نداشتم. به خاطر اینکه شروع کردی ازش درآمد داشتن. من از وقتی که از گیم یه درآمدی که بتونم باهاش زندگی رو بچرخونم، نه درآمدی که بتونم باش پول شام و نهارم بدم، درآمدی که اگه پدرم گفت نه دیگه اینجوری نشم بگم اوکی نه ولی خودم میتونم. وقتی به اون لول رسیدم که بازم عاملش همون بازیه بود برای من استارتش، با دونیشن اتفاق افتاد، خیلی خوبم اتفاق افتاد و انقدر خوب اتفاق افتاد که میگفتن دونیت فیک میزنه. مثلا اون موقع یه سری کانالای تلگرامی مخصوصا همین کسایی که استریم کردن، چون آدما خیلی محدود بودیم و دونیت ها انقدر خوب بود که حالا من که خودم باورم نمیشد. اولین میگم یه سری از خاطرات استریم برای من خیلی بولده. یکی همون بزرگترین دونیتی که شدم، الان مثلا یکی دونیت میکنه، یه گیفی میاد، یه موزیکی میاد، یه سیستمی میاد، تو میری مثلا توی ریمیت نگاه میکنی فلانی انقدر دونیتت کرده. اصلا موقعی که استریمو من شروع کردم مثلا همچین چیزی نبود. وقتی که دونیت میشدیم، خب این دونیت های سیستمایی که بچهای خارج از ایران دونیت میشدن به خاطر اینکه کردیت کارت و پیپل همه اینا به این وصل میشد، ما که از ایران نمیتونستیم وصل شیم. پس دونیت ها کجا میومد؟ کیف پول زرین پال. یعنی من بعد هی توی خودتون لینک میذاشید هی بعد چک من میخوندم چیزی روی صفحه نمیومد، مثلا فلانی مرسی که انقدر بهم دونیت کردی. حالا 2 هفته اول که 80,000 تومان درآورده بودم، خوشحال که من با بازی 80,000 درآوردم. چه سالی بود یادته؟ 2017.
که شروع کردم. آره بعد که گذشت بعد 2-3 هفته همین دوستم یکی از ادمینای گیمنت بود که بهت گفتم بهم گفت بیا استریم کن. اون شده بود مثل دستیارم، ادمینم، کسی که تو این کار کمکم کنه. سمت راستم بود اینجوری زد بهم گفت زرین پالتو نگاه کن، زرین پالتو نگاه کن. نگاه کردم دیدم یکی 6 میلیون دونیت زده. ببین خیلی بود برای اون موقع. یکی 6 میلیون برای اصلا باورم نمیشه. اینجوری بودم که وای مثلا باورم نمیشه. بعد دقیقاً بعد اون برای اینکه آدما بفهمن اون موقع دلار 3000 تومان بوده. 6 میلیون تومان میشه 2000 دلار. واقعا داریم. آره 160 میلیون الان میشه، 170 میلیون الان میشه. خیلی اختلافه. خیلی اختلافه. خیلی. حالا میدونی چی پیامش چی بود؟ قشنگ‌تر اصلا چرا بولد شد برام و این آدم دیگه ادم کرد توی استیمم. استیم یه پلتفرمی که توش بازی اینا می‌کنی. دیدی بعضیا حسادت، اگه تو به یه جایی برسی یا سنگ میندازن یا ممکنه حسادت کنن یا مسخرت کنن. این آدم میگفت من 1 سال قبل تو اومدم این کارو شروع کنم. دختر بود؟ نه پسر. خب نشده. ول کردم. این پول حس میکنم تو میتونی کمکت کنی. حس میکنم تو آدمی هستی که میخوای موفق شی تو این کار. خودم اومدم شروع کنم نتونستم. این پول برای تو. ببین انقدر برام بزرگ بود. میدونی چی میگم؟ کاری که خودت بخوای بکنی میگی نمیتونم، بعد یکی دیگر رو اون پول رو میدی. اسم ایناشو گذاشته بود یا ناشناس حتی این کاری کرده بود؟ فهمیدم که دیگه مثلا پرسیدم و اینا. اسمش هم خدایا یعنی مثلا نیک نیمش معروف بود و تو دیگه من میدونستم این آدم اینه. اگه میمد توی چیزا مثلا میگفتم سلام امیر حسین مثلا فلان میشناختم. یا خیلی یه سری از بچه‌هایی که الان خودشون تولید محتوا میکنن موقع به دلار دونیت هم کردن. خب خیلی محدود بود دونیت های دلار. یه پیپلی ساخته بودم و اینا دیگه خیلی برام بولد بودن که مثلا فلانی فلانه. الان مثلا 1-2 تا بچه‌ها خودشون استریمرن تولید محتوا میکنن و اینا. یعنی یه سری آدم چون تعداد اون موقع کمتر بود یادت میمونه کی کیه توی چت. و بعدی هم 1 میلیون. ببین این شد با هم دیگه 7 میلیون و هیچ وقت اون صحنه من یادم نمیره که واو اصلا یه جرقه توی ذهنم بود. من دارم بازی میکنم کاری که همه مسخرم میکردن، کاری که تا الان همین الان هم مثلا دوستان مسخرم میکنن که تو میری گیمنت با یه شال جلو دوربین اصلا چی کار داری میکنی؟ اصلا استریم چیه؟ اون موقع دایرکت تایم بود که استریم چیه. و من 7 میلیون تونستم با یه بازی کردم توی روز. اونجا بود که یه جورایی دوزاریم افتاد و همونو رفتم باشه کارت گرافیک گرفتم چون میگم بابا سریع هم رفتی سرمایه گذاری کردی رو گیمت. آره کارت گرافیک گرفتم چون میخواستم از خونه شروع کنم ولی پول اون سیستم خوبی که بشه باشه استریم کرد و نداشتم و بابام مخالف این گیم و اینا بود. 1 ریال تو این قضیه بهم کمک نکرد. تو خودت هنوز استریمر میدونی؟ نمیتونم بگم استریمر ولی کسی هم که بعضی وقتا استریم میکنم. چه تفاوتی این دوتا دارن؟ شغل اصلیم نیست و متناوب انجامش نمیدم. ولی گیمر میدونی و گیمر 100% میدونم. تا روزی که من بمیرم من گیمر خواهم بود. خب وقتی بازی داری میکنی چرا نمیزنی دکمه رو که؟ ببین اگه تو تونستی دلیل این اصلا جواب این سوالو به خود من بدی من کوله بارم و بستم از این پادکست میرم. نمیدونم. ببین مثلا میگم شاید بعضی وقتا که کار ندارم روزی 10 ساعت بازی کنم. چند وقت این مدلی شدی سختت استریم کردن؟ ببین از وقتی که کلن اومدم ترکیه و وارد رابطه شدم پارتنرم اینجوری بود که الان منطقی تره که بیشتر تایم تو بذاری روی یوتیوب و استریمو کم کنی. لحاظ درآمدی منطقی درست بود ولی اون کلا درآمد یوتیوب از استریم بیشتر چون بالاخره استریم با دونیت مردم ریاله ولی یوتیوب با دونیت کس خاصی نیست. به میزان کاری که خودت کردی میزان ویویی که میگیری و دلاره. و منم دیگه ایران زندگی نمی‌کردم. روی یوتیوبم بیشتر تایم گذاشتم، بیشتر کار کردم، کلا یوتیوبمو توی ترکیه آوردم بالا. ولی خب خیلی تاثیر داشت. من خیلی تاثیرپذیرم توی رابطه کلا چون طرف مقابلم خیلی علاقه به استریم نداشت و بیشتر دوست داشت که روی یوتیوب تولید محتوا کنه. منم دیگه خیلی از اون استریم فاصله گرفتم، کم رنگش کردم. الان چند سالی هست، یعنی بعد از مهاجرتم 1-2 سال استریمو کردم دیگه کم خیلی کم رنگ شد. اون توجه روزانه‌ای که داری به موقع استریم میگیری
توی چتت بچه‌ها هی دارن کامنت میدن، سوال ازت میپرسن. اینا رو یهویی حذف کردنه جای خالیش رو چجوری تحمل ببین خب کردی؟ پلتفرم‌های دیگه بود، به هر حال یوتیوب بود، فلان بود، ولی هنوزم هر از گاهی که مثلا میگم خیلی متناوبی شدم، مثلا نمیتونم کلا مستمر یه کاری رو انجام بدم. یهو توی ماه 3 بار استریم میکنم یا هفته مثلا 2 بار استریم میکنم، هفته بعدش هم 2 بار استریم میکنم، اینجوریام که شروع میکنم. خیلی برام حس و حالش هنوز قشنگ، یعنی هنوز بعضی وقتا که استریمو شروع میکنم میگم این همون چیزی بود که من اول اینو دوست داشتم. انگار بعضی وقتا یادم میره، اصلا بهم خیلی حال میده. بعد که یه تایم استریم میکنم اصلا یه تیکه کلامای بین خودت و چتت فقط خودتون میدونید و این حال میده. مثلا یا یه شخصی مثلا یه چیز بامزه میگه، اصلا شخصا آدم معروف کسی هم نیست، یوزرنیمش یادم میفته، میگیم جای فلانی خالی مثلا اینو گفت. یه صمیمیت خاصی با مخاطب ایجاد میکنه، چون تو نه ادیت میکنی نه جایو حذف میکنی، میدونی لایوی و یه جوری واقعی تر تو رو تو اون استریمه میبینن. اون صمیمیت خیلی میچسبه و من بعضی وقتا که استریم میکنم تازه یادم میفته که چقدر دلم برای این محیطه که به وجود میاد این صمیمیت مثلا تنگ میشه. بهم دایرکت میدن مثلا کی استریم دوباره میذاری جای مثلا اون تیکر رو میندازم، میگم این اصلا یاد مردم میمونه و منتظر من استریم بذارم که دوباره مثلا این حرفای خنده‌دار رو به هم بزنیم، یا این مثلا یه چیزی که انگار یه اکیپ دوستید، یه سری تیکه کلمه بین خودتونه، یه سری خاطرها بین خودتونه و این قشنگش میکنه به نظرم. حالا جالبی ماجرا برای من توی حوزه استریمینگ ژانرهای مختلفشه. توی ایران خیلی تعدد ژانری نداریم، ولی مثلا من توی توییچ نگاه میکنم میبینم استریمایی داریم که فقط برای موزیک، استریمایی داریم که فقط برای سفر، طرف داره توی دنیا میچرخه با کوله پشتی ولی سیستم پورتابلی رو تعبیه کرده که هم بتونه خودش رو نشون بده هم جاهایی که داره میچرخه. راننده کامیونا دارم میبینم مثلا خیلی عجیب غریب توی سفرن، توی جاده روی ماشینشون یه سری ورزش میکنه، ورزش کردن هست، غذا هست، کسایی که مثلا توی حوزه هنر مدل‌های مختلف، آموزش مثلا نقاشی، آموزش برنامه‌ها و جذاب‌ترینشون برای من جاست چته که وقتی میری تو حوزه‌اش یهو میبینی منتقد مثلا فیلم نشسته داره در مورد سینما صحبت میکنه، یکی دیگه نشسته چه میدونم 200,000 نفر نشستن پای صحبتش داره در مورد فلان مسئله فلسفی گپ میزنه. یعنی این چیزها رو من خیلی دوست دارم، ولی چون تجربهشو نداشتم خیلی جذابه. خیلی دوست دارم بدونم چه چیزهایی وجود داره چه چیزهایی وجود نداره. گیمه اعتیادش رو نتونستی از سرت باز کنی؟ چیو نتونستم باز کنم؟ اعتیادی که به گیم بازی کردن، ولی اعتیاد به استریم کردن، چون اونم واقعا اعتیادآوره دیگه. دقیقا. تو خونت نشستی، پای سیستمت نشستی و از اونجا هزاران، صدها هزار آدم زنده میتونن با تو ارتباط داشته باشن. چطوری تونستی؟ حالا یه منطقی گفتی درآمدی فلان، ولی خود این احساساتی که داری تجربه میکنی چی؟ چطوری تونستی اون احساسات رو مدیریت کنی یا بیخیالش بشی؟ ببین میخوام بدونم تفاوت این دوتا از چه جنسیه که یکی رو حاضر شدی راحت بذاری کنار ولی یکی رو نمیتونی بذاری کنار. چه ارتباطی شخص کوثر عزیزی با هر کدوم اینا داشته که یکی رو میتونه بذاری کنار یکی رو نمیتونه بذاری کنار؟ ببین مثلا استریمرم اگه گذاشتم کنار یه ذره از اون توجهه و ارتباطه رو از یوتیوب گرفتم. این چی میگم؟ مثلا اینطوری نبوده که اوکی. خیلی فرق داره توجه زنده گرفتن با اینکه صرفا مثلا توی کامنت یکی بیاد بنویسه مرسی دمت گرم نمیدونم 4 تا ایموجی بذاره. خیلی فرق داره. تا لحظه میتونی تو کامنتی که در گذاشته میشه جوابشو بدی، اون جوابتو بده. یعنی میدونی چی میگم دیگه؟ یه طرفه یه ارتباط دو طرفه است. آره ولی ببین مثلا از یه جایی به بعد میدیدم خب من یه انرژی یه جایی بود بعضی وقتا ارورای سیستمی باعث میشه تو یه سری تصمیما بگیری. مثلا من یادم نمیره یه بازی والورانت تازه اومده بود، من میخواستم استریمش کنم، تویچ فیلتر شده بود،
مشکل سرور داشتیم. اینجوری بود که اصلا این استریم نمیشه. من نمیبینم چند نفر دارم نگاه میکنن، خیلی دیگه دسترسی ندارن. اصلا باعث شد که سرد شم. اینجوری بود که اصلا استریم نمیشه آقا، نه میتونم بیان ببینن، نه اونه که میبینن رو نشون میدم. مثل قبل نبود. اینجوری بودم که خب بی خیالش. و هی مثلا میخواستم استریم بزنم، میگفتم خب این که اصلا دیگه توییچ که مشکل داره، فلان داره. خودمم یه آدم تنبلی هستم که اگه چیزی رو بذارم کنار و این موضوع باعث میشد که بهونه من بیشتر شه. ولی به هر حال چون پلتفرم‌های دیگه بود، یه ذره اون توجه و ارتباطه رو داشتم. اینطوری نبود که برام صفر باشه. الانم که بهش نگاه میکنم بعضی وقتا میگم که آیا هنوز الان من دوست دارم یوتیوب رو ادامه بدم، بشینم دوباره از اول استریم کنم. بهش که فکر میکنم میبینم که یوتیوب اوکی رفتم تو مسیرش، خیلی هم درآمدش خوبه. الانم تازه من درآمد خاصی از یوتیوب ندارم چون اونجوری مثل قبل فعالیتی ندارم. ولی علاقه اصلی من که به خودم حال میده استریم و بازی کردنه بوده. ولی من وقتی که بازی میکنم 2 نفر رو میکشم میگم چه هدشاتی زدم دیدید فلان کلیپش کنید، اون خیلی بیشتر بهم حال میده تا اینکه بشینم. پس روی یوتیوب کانتنت اون مدلی میسازی؟ ببین الان خیلی کارا دوست دارم که دوست ندارم که دارم انجامش میدم، فقط اون نیست. چرا؟ خب شرایط زندگی باعث میشه که تو بعضی وقتا پاتو روی سری چیزایی که برای خودت تعیین می‌کنی فکر می‌کنی اگه الان بیای کانتنت گیمی بسازی مخاطب نخواهد داشت؟ یکی از دلایلش میتونه این باشه. خب تست نکرده کجا میگی مخاطب تست کردم. تست کردی؟ ببین مخاطب گیمینگ موقعی که من چنلمو فقط بخوام دیگه مثلا فول گیمینگش کنم، خب بعد من آدم تنوعی، من گیمرم، صبح تا شب گیم بازی میکنم، ولی اینطوری نیستم که 10 تا گیم مختلف رو در طول روز بازی کنم، گیم‌های داستانی مختلف و اینو. شاید مثلا من میگم روزی 10 ساعت گیم بازی کنم، ولی خیلی از گیم‌هایی که شاید تو بازی کرده باشه من بازی نکردم. من دوستم پرو گیمر باشم، توی گیمی خوب باشم، خفن و بتونم رنکمو ببرم توش بالا، اینو همه رو بزنم جلو. این سبکی دوست دارم گیم بازی کنم. خیلی هم گیمرن اصلا 1 ساعت از این گیم که من این سبکی میخوام بازی کنم نمیتونن، به جاش 10 تا مثلا بازی دیگر رو بازی میکنن. ولی وقتی که میگم بهش فکر میکنم میبینم که علاقه اصلی اونه. یوتیوب رو شروع کردم، روشم تایم گذاشتم، ولی حس میکنم دیگه مثل قبل نمیتونم اونجوری. ترمزت ممکنه همینا باشه دیگه. شاید. این مدل کانتنت سازیه رو دوست نداری، محتوایی که بهش علاقه داری یه جنس دیگه است، ولی به خاطر اینکه مخاطب دوست نداره خودتو داری مجبور میکنی یه محتوایی رو بسازی که رو مخته. خب نمیتونی هی تکرارش کنی دیگه. و اینکه یه چیزی هم که حالا نمیدونم بهت گفته بودم یا نه، کلا میگم انقدر دوست دارم یه سری چیزا پرفکت باشه، اصلا به خاطر همین کم استریمو چرا یه تایمی فاصله افتاده بود، چرا شروعش نمی‌کردم، میگفتم من اون موقع دیزاین بکم اینجوری بوده، الان باید دیزاین بکم اینجوری باشه، هی بهونه‌های الکی، کمال‌گرایی‌های الکی که باعث میشه کلا یه کاری رو استارت نزنم. یا ویدیوهای یوتیوب خودم، مثلا یه ویدیو ممکنه از نظر من خیلی عالی باشه، از ایدهش، از فیلمبرداریش، از ادیتش، پیش خودم فکر میکنم وای این الان میتره که، ولی خیلی از ویدیوهای دیگم که اصلا دوستش ندارم کمتر بازخورد میخوره. اون ویدیوهای دیگر رو من حتی نگاه هم نمیکنم، چون از دید من که کسرم اون چیزی نیست که من دوستش دارم و اگه نگاش کنم اعصابم خورد میشه. ویدیو رو فقط قبل از اینکه آپلود کنم خیلی مثلا فلان چک میکنم و تو همون چک کردنش هم اذیت میشم که میبینم. به جاش اون 20% ویدیویی که از نظر خودم از 0 تا 100ش خوبه و مورد تاییدمه رو مثلا میتونم 100 بار ببینم. هیچیش نمیره توی مخم در طول دیدنش. یه مرز مشخصی رو برای این گذاشتی؟ تا چه حد، تا کجا به ساز مخاطبت برقصی، تا کجا چیزی که خودت دوست داری رو پیش بگیری؟ ببین اگه خیلی میخواستم به ساز مخاطب باشم، فقط الان با خیلی فعالیتمو بیشتر میکردم. یعنی همین الان همین فعالیتم که توی یوتیوب کم شده، یه جوری دارم به ساز خودم میرقصم. چون مخاطب از من انتظار داره، بهم مسیج میدن که چرا کمتر فعالیت میکنی اینا. میگم الان خودمو رفتم توی حالت رستینگ مود. هنوز
پلن اصلی مشخص نیست. آیا من میخوام یوتیوبم جدی‌تر بگیرم؟ کی رفتی تو این حالت استراحت؟ ببین حس میکنم از بعد از اینکه از رابطم اومدم بیرون، به خاطر حواشی که اتفاق افتاد بعدش. اون استارتش بود، دقیقاً استارتش. رفتاری که مخاطب داشت. آره اون شروع این مسیر بود برای من که خیلی اصلا اتفاق عجیب غریبی بود و اتفاقایی که کلاً افتاد تو اون تایم خیلی سنگین بود برام. از کارم، از علاقم یه گپ زیادی، فاصله زیادی گرفتم. حالا درسته یه فاصله زیادی از کارم گرفتم، وارد یه سری چیزای دیگه شدم که خیلی هم برام لذت بخش بود، ولی شاید تو هیته کاریم نبوده، بقیه نمیبینن. مثلا اینکه چقدر دوستای بیشتر توی زندگی پیدا کردم، چقدر خوشگذرونی‌های بیشتری رو تجربه کردم، تجربه‌های جدیدی، مسافرت‌های جدیدی. حالا تو هیته کاریم نبوده، ولی توی زندگی شخصیم خیلی اتفاق باحالی برام افتاد. ولی چون رابطه قاطی کاره بود یه جورایی، همینو میخوام بهش اشاره کنم، خیلی تحت تاثیر قرار گرفت. برای اینکه کسایی که نمیدونن و دارن میبینن میشنون متوجه بشن داریم در مورد چی صحبت میکنیم، کوثر با یکی از چهره‌های رسانه‌ای این حوزه وارد رابطه میشه، به صورت عمومی توی فضای اینترنت اعلامش میکنن. یه تایمی ها، حالا نمیدونم 2 سال 3 سال چند سالی رو توی اون رابطه بوده. بعد که این رابطه تموم میشه به صورت پابلیک وقتی اعلام میکنن، مخاطب دوست نداشته این ماجرا رو و حواشی بسیار زیادی برای هر دو طرف این ماجرا به وجود میاد. میتونی بهم بگی که واقعاً از طرف مخاطبت کاری به رابطه احساسی که داشتی، مدل به هم خوردنش، چرا به هم خوردنش ندارم. من بحثم مخاطبه. چه چیزی رو داشتی از مخاطب میگرفتی؟ چه تجربیاتی برات اتفاق افتاده؟ تو اومدی حریم خصوصی خودت رو با یک عده زیادی، با صدها هزار نفر، با میلیون ها نفر به اشتراک گذاشتی و اون حریم خصوصی باعث رنجش تو شده. چه چیزهایی رو تجربه کردی؟ ببین خیلی خلاصه من تا حالا اصلا همچین حرفی رو هیچ جا نزدم و نگفتم، ولی واقعا میتونم بگم یه تایمی تو فضای مجازی بولی شدم و خیلی از خودم دفاع نکردم، بابتش خیلی پشیمونم. یعنی بعد از اون اتفاق به هر حال مردم ما به صورت به قول معروف میگم بای دیفالت، انگار اون کسی که شناخته شده تره و مخاطب بیشتری داره پس اون راست میگه. انگار برای به خصوص قشر نوجوان و جوونی که خیلی حالا شاید تجربه زندگی ندارن، به هر حال ما گیم بازی میکنیم، یه قشر زیادی از مخاطبامون تینیجران، بچه 15-16 ساله، خیلی چیزا رو تشخیص بچه‌ایم دیگه، من خودم میتونم واقعا خیلی چیزا رو تشخیص نمیدادیم، به خصوص مسائلی که مرتبط با زندگی، روابط، تجربه‌ای نداره بچه 15-16 ساله یا درکی نداره. وقتی که انگار وارد 2 تا ساید شدن، ساید من، ساید طرف مقابل، و چون خب ایشون شناخته شده تر بودن و شاید مخاطبای بیشتری داشتن، اون مخاطبا ناخودآگاه خب بچه بودن، شروع کردن حمله کردن به من بابت کارهایی که من نکرده بودم و من خودم اون تایم خیلی تو شرایط روحی بدی بودم، مورد خیلی آزار روحی قرار گرفتم. خیلی چیزا رو آدم توی فضای مجازی اصلا نمیگه. من یادم اون اتفاقم افتاد، حتی یک استوری راجبش نگفتم، حتی نگفتم که تموم شده. سعی کردم اصلا قاطی نشم و تایمش هم تایم اصلا مناسبی نبود. تو یعنی داری میگی رفتار هیجانی مخاطب نشون داد صرفا به خاطر علاقه‌ای که آره، به هر کدوم از این طرفین داشت. دقیقاً. و چون خب تو وارد این شدی که کنسلت کنن، یعنی کنسل کارچر اومد سمتت یا نه؟ ببین نه، ولی من میگم فکر میکنم 7 ماهی جرأت باز کردن پلتفرم یوتیوب رو نداشتم، چه برسه این که بخوام. یادم تو اون شاید 6-7 ماه 1-2 تا ویدیو گذاشتم که اونم هوم پیجمو به نگاه نمی‌کردم، مثلا میرفتم آپلودو می‌زدم، هیچی رو نگاه نمی‌کردم، فقط رفتم آپلود کردم اومدم بیرون. به خاطر اینکه وقتی که وارد شدم انقدر حواشی از این موضوع ساخته شده بود
انقدر تایتلای زرد، تامنیلای زرد، نمیدونم، حتی بهت بگم که یه کسی که اصلا شناخته شدم نیست با آنچنان برای مثلا مخاطباش توی تلگرام زده بود که در مورد حضانت سگ‌های کوثر اگه مدرکی دارید به من برسونید، پارت دوم حواشی مثلا رابطه کوثر. و این شاید برای بقیه ویو بود، مثلا میری خب به هر حال جز پر ویو ترین ویدیوهای چنلش هم شد این موضوعات. حاشیه بود، یه استفاده بود، ولی برای من آزار روحی روانی بود اون موقع، چون به هر حال یک رابطه طولانی بود برای من که از لحاظ احساسی هم من احساساتم بوده، یهو همه چی دگرگون میشه و من دوستای زیادی نداشتم، خانواده اینجا نداشتم، هم خانواده هم رفیقم هم پارتنرم یه نفر بوده و یهو تنها میشم، یهو دوباره مهاجرت میکنم. واقعا مثل مهاجرت دوباره بود که تنهایی این بار بعد این کارو میکردم و این تنهایی خیلی کارها رو کردن از اول، نمیدونم بگم، به اندازه چندین سال باعث پخته شدن من شد. به قول معروفی سیلی خوردم، خیلی هم دردآور، ولی خیلی یاد گرفتم ازش. تو روز اول که رابطه پابلیک کردی به این فکر نمی کردی یه روزی ممکنه؟ ببین هیچ وقت فکر نمی‌کردم انقدر سنگین بخواد اتفاق بیفته. خب اصلا مدل تموم شدنش اینجوری فکر نمی‌کردم. اصلا تموم شدنش کاری ندارم، صرفا ماجرایی که من برام من فکر می‌کردم خیلی محترمانه تر و بی‌حاشیه تر این اتفاق بیفته. ببین مثال، من خودم از نوجوانی، من خیلی سن پایین تو انواع شبکه‌های اجتماعی بودم، یعنی هویت مثلا اینترنتی دارم و خواهم داشت، ولی یه صدایی ته ذهنم داره میاد که حواست باشه دکمه برگشت نداره، چیزی که داری منتشر میکنی همون تیریه که کمان در رفته دیگه با تو نیست، برگردوندنش نمیتونی دکمه کنترل زی بزنی آندوش کنی. خب تو اینو تو ذهنت نداشتی که من عاشق بودم، اصلا کور و کر و لال، به خیلی چیزا فکر نمی‌کردم فرداش چی میشه. مثلا یه اشتباهی که بخوام بگم، مثلا اینم هیچ وقت نگفتم، یه اشتباه خیلی بزرگی که من کردم که اصلا باعث شد اصلا این جدایی روی کارم انقدر تاثیر بذاره. من برند خودم داشتم، من قبلش توی استریم شناخته شده بودم، به اون درآمدم رسیدم که بتونم با درآمد استریمم مهاجرت کنم. بزرگترین اشتباه من این بود که تاکسی گرل رو با یکی دیگه خیلی قاطی کردم و مثلا همیشه میگم اگه برگردم اوکی وارد رابطه میشم فلان، همه اینا به کنار، ولی کارمو تاکسی گرل رو برای خودم یه ذره بیشتر انقدر قاطی نمی کنم که اگه نبود حالا من ویدیو بگیرم همه میگن مثلا چرا نیست، چی میگم، یا تو چه میدم 80% ویدیو هم باشه یا استریمم انقدر کم رنگ شه. من انگار یکم اون توی کار خودمو زدم استقلال مالیه رو به دست آورده بودی، استقلال کاری و هویتی خودت رو خیلی قاطی که به نظرم این باعث شد که این جدایی انقدر بتونه تأثیری، حالا چه رو تو کار که هیچی، خودم که هیچی، روی کارم، بحث کار و فعالیت خودم بذاره. چون من ترکشاشو هنوز دارم میبینم دیگه، بعد از خیلی 2 سال و اندی هنوز تو نتونستی به اون ریتم قبل کاریت برسی. و اینکه حالا اصلا یه جوری شده که بهش فکر میکنم، میگم که اصلا شاید من دوباره اصلا یوتیوب بذارم کنار، اصلا استریمو شروع کنم، هر روز استریم کنم. این عادت به استریمر بودن، به استریم کردن، به اینکه تو خودت رو دائم داری بدون هیچ فیلتری، بدون هیچ سانسوری نشون میدی، اتفاقاتی که داره برات میفته رو با مخاطبت در میون میذاری، باعث نشد به صورت معمول روتین وقتی هم وارد رابطه شدی بگی بخشی از همونه دیگه، بیام اعلامش کنم؟ فکر میکنی تأثیر اون بوده؟ فکر نمی کنم. ببین البته من ذوق داشتم چون جفتمون گیمر بودیم و اینا، بر رو کار هم. حالا چیزی که گفته نشده این که من چقدر رو درآمد و مثلا کار طرف مقابلم تاثیر گذاشتم با استریم. اون موقع که من تو استریم به موفقیتی رسیدم، ایشون خیلی راجع به استریم من سوال می‌کرد، مثلا خوب داری در میاری،
یا شروع کردم باشه بازی کردن که اصلا استریمای دوتایی پابجی و فورتنایت همون خیلی مثلا ترکید، خیلی زیاد که دوتایی با هم بازی میکردیم، یه سری تیکا هم مینداختم، خیلی تاثیر داشت تو این کاره. ولی میگم شاید اون خیلی قاطی شدنه یه اشتباهی بود که نباید انجام میدادم من. الان برای آینده چه درسی از این گرفتی؟ اصلاً روابط خصوصیمو به هیچ عنوان، ببین الان میگم و 2 روز دیگه زدم این ریل دیگه نهی بگی که الان جو گیرم و من عاشق میشم همه اینا یادم میره. ولی رابطه خصوصیمو اصلاً دیگه قاطی فضای مجازی نمی کنم. این درس بزرگ کوثر عزیزی بود. نه واقعا دارم میگم تا روزی که خیلی اتفاق جدی نیفته برام، نقره داغ شدم که تا جای ممکن نه نشون بدم نه خیلی بگم دارم چی کار میکنم فلان. برای خودم روابط خصوصیم برای خودم باشه. و تعریفت برای این روابط خصوصی و حریم خصوصی چیه؟ فقط روابط عاطفیته؟ روابط عاطفیم، روابط دوستانم خیلی دایره بزرگی از دوست ندارم. یعنی یه سری آدمن که من یک سالیان سال با اینا دوستم. چون میدونید ماجرا چیه؟ ماجرا خیلی جدی‌تر از این حرف هست. آدم ها اصلا اهمیت به حریم خصوصی و رد پای آنلاینی که دارن میذارن نمیدن. منم ندادم. بله تو ندادی، جوابشم گرفتی. نه تو خیلی چیزا، نه فقط روابط. مثلا دارم میگم مثال حواسم نبوده ولاگ گرفتم. خیلیا قبلا که خونم یه جای دیگه بود مثلا آدرس خونه میومدم پایین دم خونم. این چیزا هم هستش. حالا تو داری میگی تجربه کردی این چیزا رو. من اتفاقا میخواستم به این چیزا هم اشاره کنم. آدرس خونم درمنده بود، میومدن چیز میز برام میفرستادن. یا حتی یادم یه از در خونه اومدم بیرون دیدم یه پسر خیلی بامزه گوگل توپالی جرم داره راه میره، آسانسور زدم یهو برگشت گفت تاکسی که من نیم ساعت دم واحدتم، اینا خونه هم طبقه فلانه، هی منتظر بودم از در خونه بیای بیرون. یه ذرم ترسناکه دیگه. حالا ایشون خونش هم تو برج من بوده، دسترسی هم داشته که بتونه بیاد تا دم خونم. حتی حواسم حتی به این موضوعات هم نبوده. آره این موضوعات هست. اصلا مخاطب که یه جای به بعد از دوستا و فامیلا میاد یه سری انتظارات مثلا عجیب غریب. تازه باز هم خب سانسور داره همه این چیزا. تو مثلا میگی تو استریم بدون سانسور مثلا میری اینا، نه من خودم خیلی سانسور میکنم. بذار واقعی باشیم، نمیتونه بپذیره 100% بی سانسوری و مخاطب. من از بچه چه میدونم مثلا 10 ساله ممکنه بدونم داره میبینه تا مرد مثلا 40-50 ساله. دست من بود راحت من خیلی خیلی توی بازی فوش میدم، خیلی زیاد. به خاطر همینه که اسمم تاکسیک گرله. یعنی شخصیتی که این هدست رو میذارم، کیبوردم رو کج میکنم، دستم رو میچینم، آستینا رو میدم بالا، اصلا انگار وارد یه دنیای یه شخصیت دیگه است. یعنی صدای منو بشنوی اصلا فکر نمی‌کنی من این خانمیم که اینجوری جلوی شما نشستم داریم گفتگو میکنیم. وارد یه لول دیگه میشم و میگم انقدر تو بازی سر عصبی بودن و مثلا این فوش پنج شدم که اصلا شد تاکسی گرل و فلان. ولی نمیتونم بگم که همین میاد پشت دوربین استریم میکنه. نه منم خیلی مجبوری که سانسور کنی. تو همونیم که میگم حواسم خیلی به نگه داشتن روابط خصوصی ارتباطات خصوصی نیست، تازه اونجا هم سانسور میشه ولی بازم خیلی چیزا رو میشه برای مخاطب. دومیش این بود که هیچ وقت رو هیچ چیزی آدم نمیتونه 100% حساب کنه برنامه‌های زندگیشو رو اون بچینه. خیلی چیز بیسیکه ولی من اصلا به درک این مسئله نفهمیده بودم. همه چی میگه وابستگی به اون موضوع داشت که وقتی به هم خورد دیدم این مثلا مهاجرت فلان بیسار خیلی کاره مختلف همش به اون مرتبط بوده و من از خودم بیخیالش شده بودم که همه چی با اون ببرم جلو. بعدم فهمیدم نه، تو اصلا همه چی جداست. میخوای هم باید جوری زندگی کنی که فردا انگار نیست، که اگه نبود انقدر همه چیت از پایه با هم نخوره، مثلا با کله تو زمین. به قول معروف میگن همه تخم مرغا رو توی سبد نباید نگهداری. خیلی چیز بیسیکیه که من خیلی زودتر از اینا یاد میگرفتم ولی مثلا که بلد نبودم اونجا یاد گرفتم.
ارتباطاتم، این که چقدر مهم آدم دایره دوستای مختلف داشته باشه. من اصلا دوستی نداشتم، یک دوست داشتم فقط، تفریح خاصی نداشتم. میگم ارتباطاتم با آدم خیلی کم بود، خیلی محدود بود، چیزای جدید تجربه نمی کردم و میگم درسته مثلا یه سیلی دردآور بود ولی بغلش خیلی چیزا یاد گرفتم و زندگی خیلی جاها بیشتر خوش گذشت بعد این موضوع. متوجهم. آیا به تو کمک کرده این دوتا موضوع که توی برخوردت با مسائل نگاه متفاوتی داشته باشی، خلاقانه تر نگاه کنی، با تحلیل نگاه کنی؟ گیم و نمیتونم استریم. نمیتونم بگم خود گیم به من تو این چیزا کمکی کرده، ولی شاید مثلا تجربه های مثلا چیزایی که از خود گیم، این که مثلا به این واقعا باور رسیدم یه تجربه‌ای یه جایی اگه میاد سراغم همون یه باره. مثلا اگه استفاده کردم، تو مثلا چه میدونم توی بازی یه موقعیت خفن برات یک بار پیش میاد که از اون موقعیت استفاده کنی، ببری یا ببازی. به این خیلی پی بردم که خیلی چیزا یک بار اتفاق میفته، ازش بهترین استفاده ممکنه بکنم، چون ممکنه دوباره این شرایط برات پیش نیاد. ولی اینکه بگم تأثیری گذاشته روی اینکه بتونم متفاوت یا با یه دیدگاه جدیدی به خیلی چیزا نگاه کنم، نمیتونم بگم گیم تأثیر خاصی گذاشته. شاید باعث شده تجربیات مختلف توی دورانه مختلف داشته باشم، ولی خود گیم آیا باعث شده؟ نه. الکی دروغ بگم آره. نه. به چیش وابسته ای؟ به چیه گیم خیلی چیز داشتیم، نه به چیش بگم. به این که جبران کردن، این که یه دفعه دیگه داره برام خیلی حال میده. نمیدونم چجوری بهت بگم. مثلا یکی رو یه جوری کشتم، دوست دارم دوباره برم یارو از اونجا بیاد این دفعه مثلا بهتر بکشمش. اگه سری قبلی با 5 تا تیر کشتمش، سری بعد با یه تیر بکشم، این که آپگرید شدن خودم رو ببینم خیلی بهم حال میده. مثلا این وقتی که میبینم یه حرکت خفنی میکنم تو بازی، سر من بازی وین میشه، اصلا اینجوری هم که من عاشق اینم. میدونی چی میگم؟ اینکه بعد وقتی که خودم، اگه بقیه یه جوری بازی کنن که من بازی رو ببازم، خیلی عصبی میشم، فوششونم میدم همه چی. ولی اگه خودم سوتی بدم، ببین انقدر اعصابم خورد میشه، انقدر ناراحت میشم، مثلا بازی رو ببازم، مثلا یه تایمی فاصله میگیرم، هی بهش فکر میکنم اگه نیم ثانیه زودتر این کارو میکردم، اگه فلانی اون کار میکرد من این لول رو میزدم. یعنی وقتی که خودم سوتی میدم 1000 برابر بیشتر عصبی میشم. ولی اینکه وقتی میبینم میتونم یه تأثیر خفنی توی تیم بذارم، این حسه میاد، یا به خاطر یه حرکت من تو بازی میبرم یا یه کار خفنی میکنم، خیلی بهم حال میده، خیلی بهم میچسبه. کار تیمی دیگه ای غیر از گیم هم انجام دادی؟ نه، روزنامه دیواری تو ابتدایی. نه مثلا ورزش گروهی خاصی؟ قبلا خیلی ورزش میکردم، بچه تر بودم، والیبال، تکواندو، مثلا بسکتبال یه ذره، بدمینتون، نمیدونم سوالم از این زاویه است که بدونم آیا مثلا کار گروهی آنلاینه، همکاری و مشارکت کمک کرده توی زندگی واقعی هم تو کار تیمیم خیلی خوب بودم همیشه. الان که بهش فکر میکنم، مثلا قبلا هم تو اگر یه جای بازی تیمی بوده یا اگه پروژه، چون معماری میخوندم خیلی پروژه‌های چند نفری داشتیم، یعنی اون آدم اذیت کنه نبودم تو کار تیمی هیچی، همیشه مثلا کسی بودم که باعث میشده که خوب کار رو پیش ببریم جلو. ولی این مهارته به خاطر این بوده که بازی‌های گروهی انجام میدادی؟ نه، فکر میکنم باید باشه از بچگی توم یه ذره. مثلا اگه اهل بازی‌های تک نفره بودی، هیچ وقت نمیرفتی سمت بازی‌های آنلاین، سمت بازی‌های تیمی؟ تک نفره رو دوست ندارم اتفاقا، تیمی فقط. و این ویژگی خودت بوده. و بازیایی که خیلی توش خوب بودم، مثلا میگم این بازی جدید اومده، مارول رایولز، خب که اصلا 6 نفر است. یعنی اصولا بازی‌ها 5x5 دیگه، تیراندازی فلان اصولا همه بازی 5x5. اوورواچ هم اینجوری بود، اول 6 نفر بود. و این بازی انقدر فسته و تو انقدر صدم ثانیه‌ای باید حواست به همه باشه، اصلا خودت نیستی. 6 نفری که تو خیلی وظیفه داری. اگه ساپورتی باید دونه دونه هیل کنی،
اونو بزنی که هیلت پرشه، که هیلت کم نیاد. نمیدونم اگه پیلودو داری میبری جلو، همزمان که داری فایت میکنی یکی رو میزنی یکی رو هیل میکنی، باید حواست به این پیلود هم باشه که اگه تایم نداری ازش دور نشی. یه ثانیه دوش، یعنی در آن واحد مغزت باید 100 جا کار کنه. مثلا بین بازی دیگه تو میتونی یه قلوب آب بخوری یا یه کاری کنی یه گوشی، ولی توی مثلا اوورواچ و مارول رایوالز که من خیلی جفتشو دوست دارم، حالا کال آف دیوتی هم که خیلی دوست دارم که هیچی، ولی این دوتا انقدر تیمی بازی و انقدر نقشت مهمه، اینش برام جذابه که اگه یکی از اعضای تیم یه جا تو نقش خودش سوتی بده ممکنه ببازی. مثلا واسه همین خیلی تاثیر داره که هر کسی توی نقش خودش به بهترین نحو بازی کنه و 100% حواست باید باشه. نرفتی سمت کارهای اجرایی؟ چون این چیزایی که داری میگی یه بخش مهارت‌هاییه که مثلا مدیر پروژه خوب میتونه ازشون استفاده کنه. نه راستش رو بخوای تا مدیر اجرایی میتونی معرفی میکنی اگه آشنا به عنوان چیز برم یاد بگیرم کارو. تستش کن. چون ببین برای من واقعا جالبه بدونم مثال این چیزهایی که همونطور که گفتم، خب این گیم بازی کردنه داره کلی مهارت‌های خاصی رو توی تو شکل میده، قوی‌تر میکنه، برجسته‌تر میکنه. حالا چطوری میتونم از تک تک اینا توی زندگی واقعیم توی کارم حتی استفاده کنم؟ مثلا بازیایی که داری میگی فکر کنم از جنس شوتینگ و این داستاناست دیگه. خب عکس العمل تو رو داره میبره بالا، خیلی زیاد. تمرکز تو رو توی مثلا دیدن، شنیدن، چند بخش و مدیریت و منیج کردن داره میبره بالا. توی چه حوزه‌ای، توی چه کارهایی، توی چه شغلهایی این ویژگی ها اهمیت داره. حالا باید میشه من اصلا از این دید طالبش فکر نکردم. الان تو داری میگی که چون اینجوری بازی میکنی پس باید مثلا حواست به جای مختلف باشه. مثلا میتونی فکر کنم آدم مولتی تاسکی باشه. اصلا به نظرم کسی که استریم میکنه باید آدم مولتی تاسکی باشه. ولی این من که حتی فکر میکنم حتی میتونه مثلا یه بازی این مدلی مهارت‌های رهبری هم به تو بده. حالا من نمیدونم گفتی 5 تا 6 تا پوزیشن مختلف توی هر گیم و هر تیم وجود داره. حالا من از رهبری کردن همیشه فراریم. چرا؟ چون از مسئولیت فراریم. مسئولیت به شدت به استرس میده و یادم از مسئولیت فراری، از چالش، پاسخگو بودن، از مسئولیتی که اگه یه چیزی خراب شه به عهده منه. تو از مسئولیت به عهده گرفتنه فراری نیستی احتمالاً از جواب پس دادنه. اگه یه جای قرار بود مثلا من مثلا لیدر گروه بشم، از همون روزنامه دیواریه بهت میگم، ما مثلا سرگروه باید مینوشتیم. اینجوری من نمیخوام مثلا بقیه عشق اون یه سری عشقشو دارم. مثلا خواهر من عشق اون فاز لید کردن و دستور دادن و اینکه اون مثلا بگه. مثلا فراریم از این موضوع. و یه مثلا تایمی که بازی هم میکردیم بالاخره لیدر تیم باید مشخص میشد. هیچ وقت دوست نداشتم لیدر تیم باشم. اصلا به یه جا که پیشرفته تر وارد بازیشی تو کوچ داری، یه کسی که حالا بجز اون سرگروه لیدره. آره کوچ اصلا میاد بازی کردن تو نگاه میکنه. یه تایم که اوورواچ من جدی بازی میکردم کوچ داشتیم، یه پسر ایرانی بود ولی توی کجا زندگی میکرد، اصلا چیزش کوچینگ اوورواچ بود. حتی مدل حرف زدنمون توی بازی، مثلا 2 نفر دارن به اون حمله میکنن، مثلا من میگم زنیاتا راست زنیاتا راست، هی مثلا میگه که ببین اصلا اینم بهمون یاد میده که باید یک بار بگی. تو داری مثلا چیزای همتیمی تو ذهنشو برمی‌ریزی آشفته‌اش بهمون یاد میداد. بهش میگن کال دادن همه یاد گرفتن تون زنیاتا راست برو بزنش یک بار. هممون دیگه حتی از کال کردن بهمون یاد میداد زنیاتا راست فقط میگفتید مثلا. بعد همه اینو یاد میگرفتن. ولی وقتی یه بارم میگیم باید همه گوش بدن، حواسشون باشه. یا بعدن که بازی میکردیم میومد ویدیو رکورد بازی با هم دیگه میرفتیم دیسکورد و این آنالیز میکرد. مثلا تو اینجا وقتی تیمت اینجا بعد عقب‌تر وای میستادی، بعد یه 100 ثانیه وای میستادی فلان دوستت این لولشو بزنه، بعد وقتی فلان هیرو رو توی تیم مقابل دارن پس تو انتخاب این 3 تا هیرو اشتباهه. میدونی چی میگه؟ همه چی رو کوچ آنالیز میکرد، بعد یاد میداد توی بازی بعد بازی. ولی میگم خودم هیچ وقت دوست نداشتم نقش لیدری یا کوچ رو داشته باشم.
بودم که دردسر نمیخوام، ولی انجام میدم اون وظیفه‌ای که به من میگی و به نحو احسن. فکر می‌کنی دیگه چه مهارت‌هایی از این جنس وجود داشته؟ به موقع حرف زدن تو اصلا نتونی حرفم بزنی، آدم به درد بخوری توی جایی توی بعد حرفه‌ای بازی نمیتونی باشی. مثلا من اگه با کسایی که خیلی حرف نمیزنن تو بازی اصلا بازی کردن بهم حال نمیده. یه سری از بچه‌ها رو به خاطر این دوست دارم باشون بازی کنم چون حرف زدنشون توی بازی باحاله. یه سری هم مثلا این بچه‌ای که دیگه که اینوایت هم میدن زیادی شاید حرف بزنن، با اونا حال نمیکنم. چقدر اون شخصیتی که مثلا توی بازی داری طراحی شده است، چقدر خودتی؟ توی استریم هم همینطور. توی بازی 100 خودمم. چون گفتی کوچ میکنه و یکی به عنوان کوچ میاد، منظورم طرف داره میاد خط فکری بهت میده، داره بهت یه سری اصولی رو میگه. آره. خودت فاصله میگیری میری مثلا سمت اینکه شخصیت نمایشی داشته باشی؟ ببین نه، اونی که کوچ میکنه اولا که تو باید به یه مرحله‌ای از پرو پلیر بودن برسی که تو کوچ بگیری که بیاد بازی تو آنالیز کنه بهت بگه، ولی در نهایت کوچه داره بهت یه چیزی یاد میده که تو توی بازی بهتر میشی. یعنی من حتی چیزایی که اون کوچه به میاد داده بود توی بازی توی یه سری بازی دیگه اجراش میکنم. مثلا به بچه‌ها میگم آقا وقتی که بازی جدی میشه اولا خیلی حرف نزنید، هر کسی یه بار مثلا همون چیزایی که اونجا یاد گرفتم تو بازی دیگه به دردم میخوره. ولی توی بازی که 100 خودمم. اصلا میگم توی کاراکتر بازی 100 خودمم، هیچ جوره نمیتونه منو عوض کنه. میریم بازی هم میکنم با دوستای خودم، اگه کسی از فوش دادن بعدش میاد مشکل خودش، از فوش شنیدن فلان خودمم. یه جاهایی زور میگم، اتفاقا زورگو هم هستم توی بازی، در صورتی که توی زندگی واقعی اصلا تازه زورم بهم میگن. اونجا میرم خودمو خالی میکنم. ولی توی استریم که نمیتونم، توی استریم نمیشه 100 خودم باشم. چرا؟ نمیتونم راحت حرفایی که در طول مثلا با دوستم یه سری اگه اونجوری بازی کنه یه چیزی بهش میگم، توی استریم باشم قطعا اون چیزو بهش نمیگم. خیلی یه ذره آره دیگه، به خاطر که مخاطبا از سن و سالهای مختلف هستن. یه بار یه کسی محدودیت بذاری؟ نه، یه بار یه کسی دونیت هم کرد، گفت من و مامانم داریم مثلا استریمتو نگاه میکنیم موفق باشی. اصلا گفت مامانم، من اصلا یه اینجوری شدم که بله دوستان میرویم جلو یک دشمن. بعد گفتم شاید مثلا الکی هم حالا گفته اینا. دیدم یه استوری گذاشته، تگم هم که منشنم کرده، واقعا با مامانش پشت کامپیوتر داشت. اصلا خب من مامان اون پشت جلو کامپیوتر منو ببینه اصلا مجبورم، روم نمیشه. ولی نمیشه واقعا اون چیزی که 100 خودم خالص بدون دوربین خاموشه هستم نمیشه، اون نمیتونم باشم 100. اصلا پذیرا نیست مخاطب. رابطه بین استریم، گیم و خلاقیت میدونی؟ توی گیم نمیتونی خیلی خلاق باشی چون برات تعیین شده، تو همه یه چارچوبی داره، از این بیشتر نمیتونی کاری کنی. خب گیم مگه یه جورایی حل مسئله نیست؟ حالا با مهارت‌های مثلا سرعت عمل بالا. ببین توی گیم مثلا خلاقیت بستگی داره که به هر حال تو برات چیده شده تا این حد میتونی خلاقم باشی. مثلا اوپن وردا چی؟ اوپن وردا باز بیشتر مثال دارم میزنم، بیلد فورتنایت. مثلا این بیلده واسه این که تو دری خونه در عین واحد که تیر میزنی باید خونه سازی هم کنی، اینجوری میرن بالا، خیلی کار سختیه. بعد این خونه سازی بعد ادیت میکنی، مثلا یه چیز سختیه دیگه. یارو میره پای میاد بالا، اون واسه اینه که یارو نتونه بزنتش. ولی حالا بعضی از این خونه سازی میان چه میدونم استفاده میکنن یه لوگو میسازن، مثلا یه چیزی میسازن. این مثلا یه نوع خلاقیت، نمیگم چیزه ولی یه نوع خلاقیته. ولی حالا تو استریم دستت بازه، با این گیمه چقدر میتونی خلاق باشی، چقدر درگیری ایجاد کنی، مثلا مخاطب تو با خودت ببری تو گیمت یه کارهای دیگه بکنی. من یه تایمی یه سایتی یکی از دوستان برام طراحی کرده بود، خیلی کار جدیدی بود الان که بهش فکر میکنم. بعد سریا و یک راهی ساخته بود، خیلی مخ برنامه‌نویسی و اینا بود، هم بازیم بود که به مردم میتونستن منو سابسکرایب کنن. اصلا سابسکرایب نبود چون ماها ویزا کارت و اینا نداریم. سابسکرایب یه چیزی که از خود تویچ تو باید پول بدی. سابسکرایب چی کنه؟ ببین سابسکرایب تویچ پولیه، یه پولی تو میدی، مثلا چنل تو رو سابسکرایب میکنم، در ازاش تو به میگی مثلا چیا سابسکرایب 1 ماهه، مثلا 2 ماهه، 3 ماهه،
تایر 1 2 3 مثلا تایر 1 تو به من 5 تا ایموجی میدی ماهیانه. تایر 2 دسترسی به چنل خصوصی توی دیسکورد دارم. تایر 3 مثلا ماهی یه بار بام بازی میکنی. و کسایی که هم میتونن سابسکرایبم کنن، بعد کسایی که سابسکرایبم میکردن میرفتن تو این سایته، بعد اینا براش یه چیزی حالت قرعه کشی ساخته بود، 3 نفر رندوم انتخاب میشدن. من مثلا 5 شنبه ها با ویورام بازی می‌کردی؟ آره ساب مثلا دی بود اسمشو گذاشته مثلا ساب دی. تو استریم خیلی میتونی خلاق باشی، دستت هم کسی نبسته، چارچوبی هم نداری، یه دوربینه و خودت و مخاطبات، خیلی کارا میتونی بکنی. ولی به نظرم این که بگم توی پروسه گیم میتونی آدم خیلی خلاقی باشی نه، ولی میتونی فقط حرفه‌ای بودن تو کم و زیاد کنی توش. حالا تو که هم تجربه استریم داری، هم تجربه گیمو داری، هم تجربه تولید محتوا و یوتیوب داری، خودت رو خلاق میدونی یا نه؟ اگه بخوام آره. مثلا خیلی اوایل کارم ذوق و انگیزه داشتم، خیلی زیاد به نظرم خلاق بودم. میگم مثلا همین که اصلا به این فکر این سایت رسیده بودم، خیلی دنبالش بودم کار جدید بکنم. الان که میگم تو اون حالت رستینگ مودم، مثلا از خلاقیتم هم خیلی اصلا ذهنم برای کار جدیدی خیلی استفاده نکردم که یه خلاقیتی هم بیارم توش. ولی وقتی که بقیه ازم یه کمکی میخوان، یه ایده میخوان، چون مسئولیت ندارم و دست خودم حالا اکسان بهش ایده دادم ندم زوری نیست، انقدر ایده های مختلف مثلا میتونم بدم کمکش کنم، یا مثلا کارهای خلاقانه براش توی ذهنم پاپ میاد. ولی اگه بخوام برای خودم بکنم، این یه چیز درونیه دیگه، مثلا که من باید یه ایده برای این کار در بیارم. اونجوریه که انگار خلاق بودنه برام یه وقتایی چالش میشه. در صورتی که اگه ذهنم باز باشه و بخوام، میتونم آدم خیلی خلاقی باشم. توی کارم جای دیگه مثلا با بچه‌های دیگه که به نظرم خیلی آدمای خلاقی بودن، خواستیم یه محتوایی تولید کنیم، مثلا یه ایده هایی دارم که همه خیلی حال کردن، فهمیدم که تو کار من میتونم آدم خلاقی باشم. مثل این که میشه. تو چه حالتی اونیدا خلاق ترین حالت ممکن خودشون میشن؟ وقتی کسی کاری بهم نداره، بی مسئولیت ترین و شولکس، به قول معروف شولکس ترین حالت خودم، که خیلی انگار فشار ذهنی روم نیست، که اصولاً شباس بازی کردم، خستم، الان میخوام مثلا برم لم بدم، گوشم میگیرم دستم، اون تایم بازی کن. آره دقیقاً اون تایمه. خلاق ترین حالت ممکن. سگام هم پیشم من اصولاً اون تایم. یه نکته من تو صحبتاتون متوجه شدم، این صحبت بخش آخر، تو احتمالاً نظر بقیه برات مهمه. خودت رو قضاوت هم میکنی. بله. در برابر بقیه که هستی. خب خود این باعث میشه تو همون چیزی که داشتیم میگفتی، حالا اسمش اینه که مسئولیت نپذیری و فلان و اینا، ولی مسئولیت هم میپذیری تا زمانی که بابتش نخوای جوابی پس بده، جوابگو باشی. چون با هم در مورد اینم صحبت کردیم که چطوری، چه کارهایی، چه چیزی، این ویژگی رو بذار کنار، این که تو زیر ذره‌بین قرار گرفتی یه تایم طولانی 8-9 ماهه‌ای، دائم کوچکترین رفتارت، گفتارت باعث واکنش نشون دادن آدم‌ها شده، باعث شده که توی فضای مجازی بولی بشی، 1001 حواشی برای خودت و اطرافیانت به وجود اومده. خودت فکر میکنی چگونه میتونی این تجربه منفی رو که داشتی و کنار این ویژگی بذاری و دوباره بری سمت این که کارهایی که دوست داری رو تجربه کنی و انجامشون بدی؟ الان چون استارت زدی ولی لرزون داری پیش میری، فکر کنی چه اتفاقی بیفته دیگه برات مهم نیست که مخاطب چه حرفی بزنه، چه چیزی رو دوست داره، چه چیزی رو میبینه نمیبینه. ببین به نظرم این که یه شور و اشتیاق جدیدی نسبت به این مسئله دوباره پیدا کنم. همونجوری که اون اوایل برای استریم اون شور و اشتیاق و انگیزه بود، حالا میتونه توی کار جدید مرتبط با گیم باشه. میدونی این حس میکنم
من یه چیز جدید میخوام که دوباره اونجوری پیگیرش باشم. بعضی وقتا میگم نه شاید چیز جدید نمیخوام، همون استریمه که من باید دوباره برم مثلا شروعش کنم. ولی باورت میشه بعضی وقتا با خودم فکر میگم خب این اتفاق افتاد، من هنوز اونجوری پا نشدم استارت بزنم. این اتفاق افتاد، فکر میکردم اگه اینجوری بشه دیگه پا میشم مثلا یه استارت محکم میزنم. اتفاقای مختلف تو زندگی میفته که خودم فکر میکنم اگه اینا پیش بیاد من الان پا میشم دوباره مثلا مثل قبل فلان میکنم، شروع میکنم. ولی حس میکنم هنوز یه چیزی که اونجوری تکونم بده نیومده تو زندگیم، یا من نرفتم سراغش. یه سری چیزا تو ذهنم اصلا هنوز خیلی جدی نرفتم سراغش. شاید اگه شروع کنم اونا رو دوباره شروعش، اصلا شاید یه مدل دیگه، اصلا شاید یوتیوب نذاشتم، توی پلتفرم دیگه به یه سبک دیگه تولید محتوا کردم، یا اصلا تولید محتوا نبود، من اینم یه کار دیگه شروع کردم که اصلا محتوایی هم نمیخواد براش تولید کنی. یعنی برای خود من مسیرت خیلی جالبه، چون الان اشاره اینطوری که ممکنه در آینده اصلا بی خیاله همین چه میدونم یوتیوبر بودن و کانتنت کریئتور بودن دنبال اینا ببینم چی دوباره اینجوری بهم خیلی حال میده برم سراغش. شاید یهو استریمو شروع کنم دیدم مثلا واقعا این قبل داره حال میده، اصلا استریمر رو دوباره خیلی جدی مثلا روز براش گذاشتم، ساعت گذاشتم، فلان روزها فلان ساعتها من استریم دارم، خیلی جدی دوباره شروعش کردم. یا شاید هم نه اصلا یه جای دیگه، یه کار دیگه، چه میدونم، مثلا طلاسازی خیلی بهم حال داد. تا قبلش من گیم مجبور نیستم تا آخر عمرم که گیم بزنم. از امروز به بعد کوثر عزیزی دوست داره توی طلاسازی کار کنه. به مخاطب ما رو هول میده به سمت تجربه کردن چیزهای جدید، ما رو هول میده به سمت چسبوندن برچسب‌ها و لیبل‌های جدید. تو گیم بازی میکردی، برای علاقه شخصی خودت رفتی سمت اینکه حالا استریمو شروع کنی، مخاطب بیشتری رو پیدا کردی، توی پلتفرم‌های دیگه قرار گرفتی، یه دامنه وسیع از فالوور رو گرفتی، بعد یهویی تو اینستاگرام اسمت شده اینفلوئنسر. بعد نگاه کردی مخاطبی که داره توی استریمت میاد بهت داره میگه کاش مثلا ولاگ درست کنی، کاش نمیدونم فلان کار رو بکنی، کاش گیمینگ، هر کدوم یه چیزی، برو توی یوتیوب فعالیت کن. رفتی اون سمتی شدی یوتیوبر، بعد فلان اتفاق رو تجربه کردی، مخاطبی که برای گیم بوده بزرگتر شده، چه میدونم اینگیجمنتش کمتر شده، رفتی سمت این که مخاطب خودت رو از جنس مثلا لایف استایل و چه میدونم بلاگر شدن و زندگی روزمره رو نشون دادن ببری. یعنی اونا تو رو بردن، تو هم حرفشون رو گوش دادی پیش رفتی. ببین تا یه جای اونا گفتن، یه جای خودم کردم. میدونی چی میگم؟ تهش چیه؟ تهش چیزیه که مسیر زندگیمه. ببین مثلا مخاطبه منو نبرده سمت لایف استایل، میدونی چی میگم؟ یه جایی به بعد اومدم بیرون از اون قضیه، وارد یه سری گروه دوستی شدم که زندگیم اون مدلی شد و محتوایی که میذاشتم محتوایی بود که اون تایم این مدلی زندگی میکردم. یک تایمی گیم کمتر زدم، ویدیو محتوا کمتر ساختم، به جاش با دوستان بیشتر عشق و حال کردم، مسافرت بیشتری رفتم، شب رفتم خوشگذرونی کردم. اصلا زندگیم این مدلی شده که من به خودم برسم، پاشنه بپوشم، شیطان کنم، برم بیرون. حالا تا قبلش 2 تا عکسم گرفتم. میدونی چی بهت میگم؟ یه جایی مخاطب تاثیر گذاشته و من از تاثیرپذیری مخاطب یه سری کارا رو کردم، ولی یک بخش عمدهش مسیر زندگی خودم بوده. مثلا مخاطب کی رو من خیلی تاثیرپذیری داشت؟ اوکی، استریممو میکردم، گیمی که خودم خیلی دوستش داشتم توی ایران ویور نداشت، مخاطب نداشت، اصلا فیلتر بود از اول، چون خیلی از ایرانی‌ها نتونسته بودن بازی کنن، مخاطب اون بازی هم نبودن. به جاش فورتنایت خیلی ویو داشت و من توی فورتنایت خوب نبودم، مثلا جزء بازی بود که توش هیچ وقت خوب نبودم. به خاطر اینکه ویو بیشتری، چون همه میگفتن فورتنایت میرفتم فورتنایت بازی می‌کردم. از بازی لذت نمی‌بردم خودم، خیلی بازیام خیلی خوب نبود توش، ولی خب ویو خیلی زیادی می‌گرفتم. یه جاهای اینجوری چرا مخاطب تاثیر داشته قطعاً، ولی مسیر اصلیه مسیر زندگیم بوده. تا به این فکر کردی که بی خیال همه اینا بشی؟ زیاد.
چرا بیخیال نشدی؟ خب تو خوشم میاد چون من دیگه خیلی خوشم میاد. توجه دیگه، توجه آره دوپامین داره دیگه میده. توجه منم دارم میگیرم، لذت میبرم. دقیقاً فکر کنم همینه. هممون که یه توجهی جاهایی داریم خیلی میگیریم. اعصابت خورد میشه. فکر میکنم واسه یه چیز، هر کسی که مثلا چه میدونم پیج پابلیکی داشته باشه یا اینطوری کار کنه، مخاطب داشته باشه، یه جاهایی واقعا دیگه به سیم آخر میزنی و فکر کنم برای خیلی هم شاید پیش بیاد این موضوع، میگه اصلا میبندم پیجم فلان، کسی نبینه نه فلان. تهش میگم نه، دوست دارم مثلا این کاره واقعا داره بهم. حالا شاید خیلی فعال نیستم، یه تایمی ویدیو نمیذارم، یه تایمی پست نذارم فلان، ولی در نهایت دوست دارم این کارو. چه میدونم اگه برم کارخونه مثلا پنیر پاستوریزم بزنم، این پیجمو این بر نگر میدارم در نهایت. اینطور نیست که ببندم برم دیگه سراغ چیز دیگه. ولی آره خیلی وقتا شده که حالا یه اتفاقی میفته، یه چیزی میشنوی، یه اتفاقی میفته، به سیم آخر میزنی میگه اصلا ببندم. لحظه‌ای دروغه. بریم سمت جنبندی. بریم. تو این گفتگویی که با هم داشتیم، با هم در مورد شروع فعالیتت گپ زدیم. دست منو گرفتی با خودت بردی تو عمق ماجرا که ببینم چه اتفاقی برای کوثر عزیزی افتاده، تبدیل به گیمر شده. جلوتر اومدیم رسیدیم به نوجوانیت و ماجرای استریمر شدنت رو فهمیدیم. در مورد تفاوت‌هایی که با هم نسل‌های خودت توی دوران کودکی و نوجوانی داشتی گپ زدیم. اومدیم جلوتر چطوری نگاهت به بازی کردن جدی‌تر شده رو با همون در میون گذاشتی. برای من مهم بود کنجکاوی کنم، بدونم تجربه‌ای که داشتی، شروع رابطه عاطفیت به صورت پابلیک توی فضای مجازی، تموم شدنش، حواشی که برات ایجاد شد، بازخورده‌ای که داشتی، چه تأثیری روت گذاشته، چه محاسنی داشته، چه بدیهایی رو تجربه کردی. در مورد اونا با هم صحبت کردیم. در مورد ویژگی‌های شخصیتی و مهارت‌ها و توانایی‌هایی که این فضای بازی، فضای استریم در تو ایجاد کرده مفصل گپ زدیم. آیا فکر کنی موضوعی از قلم افتاده که بخوای بهشون اشاره کنی، در موردشون صحبت کنی؟ خیلی امیدوارم که بعد از اینکه پادکست ضبط شد و پخش شد، وقتی که دارم میبینم نگم کاش اینم میگفتم یا فلان. الان بعضام اصلا راجبه خیلی شاخه‌هایی که تو رفتی توش من بهش فکر نکرده بودم که اصلا بازی این باعث مثلا این ویژگی‌ها رو دارم که مثلا توی بازی میتونم اینجوری بازی کنم، یا باعث شده این ویژگی‌ها تون به وجود بیاد. برای خودم هم انگار یه یاداوری کلاً دورانی بود که تجربه کردم، چون خود منم هیچ وقت نمیام از بچگی اینجوری بهش نگاه کنم که چی شد، چه اتفاقی افتاد. یه یاداوری خیلی جالبی برای خود من بود. خیلی و ممنونم ازت. قربونت، خوشحالم که تجربه خوبی برات بوده. مرسی. دوست داری این گفتگو رو به کی تقدیم کنی؟ به مادرم. چرا؟ به خاطر اینکه جز اول نفرایی بود که باورش رو نسبت بهم عوض کرد، خیلی ساپورتم کرد و اینکه بهم ثابت شد که واقعا یعنی تو این دوران سختی هم که گذروندم واقعا هیچکی، نه دوست نه پارتنر نه حتی خواهر، اصلا عشق مادری یه چیز عجیب غریبیه. خیلی خیلی برام اون عشق مادری، من خیلی آدم گرمی توی خانواده نبودم هیچ وقت، مثلا خیلی احساساتی نبودم، خیلی برای مهاجرت هم میگفتن دلتنگ خانواده میشی فلان، میگفتم نه من خیلی وابستگی خانوادگی ندارم. ولی اون عشق مادرونه تو این چندین سال آخر خیلی برام بولد بود و الانم میخوام تقدیم کنم به مادرم، چون جز اولین حامیان بود تو هر کاری که شروع کردم. خیلی عالی. مرسی. دمت گرم به کوزی کورنر. مرسی، ممنونم خودت. مرسی که دعوتم کردی. خیلی خیلی چسبید گفتگومون. همونطور که میبینید این کار تیمی و کلی آدم دارن برش زحمت میکشن. بارها گفتیم، الان میگیم کوزی کورنر در یک بازه 5 ساله قرار تبدیل به یک پادکست بین‌المللی بشه. توی این مسیر به کمک شما احتیاج داریم. ما رو به دیگران پیشنهاد بدید. اگر توی کانال‌های مختلف ما عضو نیستید، درشون عضو بشید. هر چقدر جامعه مخاطب ما بالاتر بره، قدرت رسانه‌ایمون بیشتر میشه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.
cold now.